میتونید همه برنامه های ما رو در هر زمان که مایل باشید روی کانال یوتیوب تماشا کنید. میهن تیوی وان. با درودی دوباره خدمت یکایک شما خوبان و نازنینان، سعید بهبانی هستم. در این روز سه‌شنبه 25 خرداد، یعنی سه روز دیگه این ماجرای انتخابات و این بازی هم تموم میشه و در بر همان پاشنه میچرخه. فخ، فلاکت، سراسر میهن رو فرا گرفته و خیلی اسباب تأثیر تعلمه. چرا مردمی اینگونه اسیر اهریمن شدن و نمیتونن از دام اهریمن بیرون بیان؟ امروز عرض کردم 25 خرداد 15 ماه جون، ساعت هم 11:10 است به وقت ایران عزیز. مثل هر سه شنبه در این ساعت میریم خدمت جناب آقای سلیمی نازنین. عرض ادب و احترام میکنیم، سلام میکنیم به این بزرگوار و تشکر میکنیم از مهرش به میهن و از این فرجه‌ای که در اختیار ما قرار داده. آقا سلام میکنم به شما. سلام به شما جناب آقای مهربانی عزیز. درود و سلام برای شنوندگان، بینندگان ارجمند. امیدوارم این روزهای پایان بهار که خب مصادف است با این جریان انتخابات، برای آینده‌ای که همه مردم ایران دارن براش کوشش میکنند، ما قدم‌هایی با این حداقل برای اعتماد به نفس، برای امید به مردم بدهد که مردم ببینند بخش بزرگی، جمعیت عظیمی در این انتخابات شرکت نکردند. این یک قدم، یک گام بزرگ برای اینکه مردم ایران به خودشون امیدوار بشن، به خودشون اعتماد بکنن تا این رو بستری، یک تخت پرشی برای حرکت‌های آینده خودشون قرار بدن و بتواند قدم‌های دیگر رو برای ملت ایران فراهم بکنه. قطعاً این گونه هست که مردم یک پیروزی به دست میارن، چون متحد شدند که به این رژیم یک نه بگند و به او بگند که به هر حال مثل گذشته ها نمیتونه فریب عمومی ایجاد بکنه. درست. در خدمت قربان برای بقیه صحبت ها. عرضم بزرگش که من تلویزیون ایران رو نگاه میکنم، یعنی به جای ایران اینترنشنال و بی بی سی و نمیدونم اون یکی دیگری، فکر میکنم برم اگه تلویزیون ایران رو نگاه کنم شاید یه چیزی به دست بیارم و واقعا متوجه بشم چه میگذره. خیلی دارن تلاش میکنن که دوگانه، یعنی عمل میکنن. از این منظر میگه اهمیت نداره اگر شرکت نمیکنی، از یه طرف فشار دارن میارن که مردم مشارکت کنن. طبیعی و بدیهی است که هرچی این نظام جلوتر میره ما به سمت تاریکی سیاهی با سرعت برق و باد در حال حرکتی. ایرج مصداقی معتقده که نظام هرچی جلوتر میره بسته تر میشه، فضا رو تنگ تر میکنه. الان این بازی که اتفاق افتاده، یعنی اینکه رفسنجانی رو رد صلاحیت کردیم برای اینکه نظام رو می‌خواستیم حفظ کنیم، اون یکی میگه ما هر چی در صرف این 10 سال رشته کرده بودیم اون وقت پنبه میشد، یعنی اینو مصلحی میگه. میگه من به خاطر اینکه رفتیم حساب کردیم دیدیم رفسنجانی، یه نوارم از رفسنجانی بی بی سی امروز بیرون داده که دخترش باهاش داره گفتگو میکنه تو خونه‌ش رو تردمیل داره راه میره و اینها، و میاره اونا یه جمع‌بندی کردن دیدن اگه من بیام همون دوره اول 70% رأی‌ها رو جذب میکنم. خب
راستم میگه بعد از داستان احمدی نژاد بود، تو اون دوره اکساله احمدی، یعنی سال 88، یعنی اون 4 سال 88، خب این خیلی موزگیری خوبی کرده بود. ضمن این که 82 هم بهش کلک زده بودن، همون 84 احمدی نژاد آورده بودن سر کار، تو 88 هم موزگیری های خوبی کرده بود. بنابراین درست میگفت، میگو اگه من میومدم رأی میبودم، ولی اینا نمیخواستن این اتفاق بیفته، چون که الان هم همه یه بازی به نظر من بر سر آینده رهبری نظامه که این رو چجوری حل بکنن. میخوام ببینم شما این شرایط رو منهای سطح بیرون، اون چه در بیرون اتفاق افتاد، اون چه که میرسیم به اون بحثا که نمیدونم گروه 7 جمع شدن، ناتو جمع شد، فردا قراره که با روسا حرف بزنن آمریکایی‌ها، اونا رو بذاریم کنار، فقط از منظر داخل به این قضیه بپرسیم ببینیم که چی میبینی این سفر رو، واقعا تحلیل شما از این شرایط چیه؟ خب ببینید آقای بهباری عزیز جان. ایران مختصات یک کشوری در خاور میانه با تمام این ثروت‌ها و امکانات و منابع عظیم مالی که داشتند اینها، از نفت و فولاد و از همه جور امکانات معدنی که ما داشتیم، و در این دنیایی که بشریت میدونه که عامل سرکوب و نیروهای امنیتی نظامی برای یک دوران معینی 40 سال یا این دورهی که پس از انقلاب گذشت، برای یک انقلابی که از 35 میلیون نفر در یک چنین کشوری یک چنین نظامی در اومد، این زمان درسته که برای ملت ایران ناگواره، برای دو نسلی که تباه شدند، این نسل هایی که تباه شدند هیچ وقت یه زندگی و آرامش به اونها بر نمی گرده، ولی مگر غیر از این بود انقلاب سوسیالیستی در روسیه اون دوران، خب اون 70 سال طول کشید. در بسیاری از این کشورها، یک کشور سوریه، یک کشور فلان، یک کشور کوبا، انقلاب‌هایی در اومد، اینها چند ده سال این نظام‌های به اصطلاح انقلابی، یا حتی در کشورهای مثل آفریقا، خیلی جاهای دنیا، آسیا، وقتی یک انقلابی میشه، یک نیروی، یک حکومتی از درون یک چنین وضعیت انقلابی در میاد، این تجربه نشون داده اینا چند ده سال میمونند، اون هم در یک کشوری مثل ایران که اینها همه چیز برای امکانات مالی برای سرکوب داشتند. و این به معنای ابدا، ما دیدیم اینها، بعضی ها میگفتن که اینها مدیران توانایی هستند، اینها نمیدونم سرکوب رو یاد که اوکی، این درسته که اینها سرکوب رو، شیوه های سرکوب و مبارزه امنیتی و اینها رو یاد گرفتن از این برز اون بر، ولی بعضی ها توانایی های اینا رو تا 10 سال تا 5 سال پیش در مورد پیش بردن اقتصاد، حتی تبلیغات مال خودشون بود، میگفتن که اینا توانان، مدیران خوبی هستند. علی خامنه ای این رو مراکز امنیتی جاسوسی اینها در کشورهای غرب، در اون مراکز خودشون، در این بعضی از این تلویزیون ها که در واقع همون کانون‌های پخش خبر و پشت این کانون‌های پشت خبر سفارتخانه‌هاشون، اتاق‌های فکرشون که از اون هسته سخت میومد تا هسته نرم، تا اشخاصی که بارها افشاگری شده داشتن، این هسته سخت و نرم میگفتن که اینها مدیران خوبی هستن، به این دلیل اینا میتونن هر بار بر بحران غلبه کنن. خب ما بارها گفتیم که این نبود و این نیست. این که اینها توانستن بمانند، مسائلی هست که همین امروز هم ما داریم میبینیم، اروپا، آمریکا، مسائلی که اینا دارن، نگرانند که اینها ناآرامی میارن در اروپا. تجربه در هم ریختن، فروپاشیدن لیبی، سوریه، کشورهای بحرانی که 2-3 میلیون پناهنده میاد در کشورهای دیگر، به این ترتیب هیچ گونه اون کاری که این غرب باشد شاه فقید کرد که تصمیم گرفتند و برش داشتند،
همین دجال رو، همین نظام تبهکار رهبر این رو برداشتن بردن اونجا، بعدشم پشت این دمیدند. خب به هر حال مردم ایران در یک وضعیتی، در یک چرخشی بود و اشتباهات نظام پیشین، او رو برداشتن. در برداشتن او کمک کردن به نیروی خمینی. امروز ببینید ما بارها میریم تا آستانه یک تغییر، ولی هیچ کمکی، همین بحث رو ما با افراد اینها در اینجا داریم، هیچ کمکی به نیروی اپوزیسیون نمیشه. بارها از اینها خواستیم که حداقل به لحاظ تبلیغی در تماسهاشون، در محکوم کردن اینها به ما کمک بکنن، نه اینکه از لابی های اینها در اتحادیه اروپا، در آلمان، در فرانسه. بارها از اینها خواستیم ولی کمک نمی کنند. خب این یعنی جهان همراهی نمی کنه، جز یک دوره‌ای که حالا به هر حال سیاست هایی که دور پیش ما دیدیم که اینها را زیر فشار گذاشت. ولی امروز ببینید اینها مسائلی هستند که برای حیات ادامه بقای اینها به اینها کمک کرده. با این همه باید برگردم به یک نکته مهم اشاره بکنم که در همین درودی که داشتم به شنوندگان و بینندگان ارجمند، نیمه پر لیوان اینه که مردم ایران قدم به قدم روی پاهای خودش ایستاده، امروز بعد از 43 سال به طور با این نیروی عظیم به اینها داره نمیگه. و این نه و این تحریم، این یک جنبش ملیه. این جنبش ملی رو همین امروز که ایرانیان در فقر هستند، هر انقلابی، هر تغییر بزرگی برای کشورهایی که به هر حال به آزادی رسیدن، به مدرنیته رسیدن، به تغییر و رفاه و مسائل توسعه رسیدن، جناب آقای بهبهانی، همیشه مخارج هزینه های سنگین داشت. هیچ جا غیر از این نبوده. ملت ما درگیر یک تفکر، یک فرهنگ و یک مذهب اونچنونی بود که عملا این نظام ولایت فقیه، شرایط فرهنگی، اجتماعی، دینی، اینها اومدند. امروز ما هزینه سنگینی پرداخت کردیم. من نمیخوام امروز برگردم به بحثای فرهنگی که شاید پس از مشروطیت ما باید بهش میرسیدیم. خب ما نرسیدیم. امروز داریم هزینه اونو این نسل ها دارن پرداخت میکنن. با این همه برمیگردم به بحث خودم. من فکر میکنم که مردم ایران اون چی که در 200 سال پیش رنسانس بود، روشنگری بود، رفرماسیون بود، برای تغییر مذهب بود، در کلیسا بود، اینها رو ما داریم پس از این انقلاب بهمن، داریم این مفاهیم رو، اصلاح دینی رو در درون خودمون، اون رفرماسیون رو، اون چه که در واقع ما به نگاه ما به این که یک نظام، یک حکومت چه مسائلی رو باید، چه وظایفی رو یک حکومت داره، مردم چه نگاهی باید داشته باشن، وقتی که تمام اینها رو میبینیم در این 42 سال تجربه بزرگی رو ما کردیم. من تو همین کشور آلمان هستم، اینها همین 70 سال پیش، امروز این جامعه پیشرفته، تمام پوست و گوشت اینها، تمام توی خودشون میگن، تو قلب بسیاری از آلمان ها یه هیتلر بود، تو مغزشون یه هیتلر بود. خب امروز خودشون اینا میگن، ولی به هر حال پس از شکست فاشیزم اینها تونستند خودشون رو در واقع به یک فرهنگ دیگر، به یک حکومت کشورداری مدرن نزدیک کردن. ما هم هزینه اش رو داریم پرداخت میکنیم. ما با مشکلات تاریخی، اجتماعی و سیاسی خودمون داریم این هزینه رو پرداخت میکنیم. به نظر من قدم های بزرگی به پیش رفتیم. اما در مورد این مسئله خود به هر حال اینکه ما به طرف یک تسلب سیاسی میریم یا اینکه به طرف یک تغییر بزرگ میریم، من باید از نکته‌ای رو خدمتتون بگم جناب آقای بهبهانی. همیشه تسلب سیاسی یعنی بسته شدن بیشتر در درون خودش این مجراها رو هم باز میکنه، چون ما بحث از یک امر اجتماع داریم میکنیم، ما از نیروهای گوناگون اجتماع داریم صحبت میکنیم. اثر یک فشار، شما ببینید اگر والدین در خانه، اگر پدر ظالمی به فرزند خودش زور بگه، به هر حال او یا میره به طرف یک راه خلاف یا در یک نقطه جلوی پدر خودش میسته، به هر حال از محیط تغذیه میکنه. اگر این شرایط رو داره که
یک روزی از خانه بزنه بیرون، چارچوب خانه براش دیگه محدود خواهد شد. من این رو به این دلیل میگم که همیشه تأثیر یک نیروی اجتماعی یا یک شکل در واقع زمامداری در جوامع بشری آثار گوناگون داشته. تسلب سیاسی، انسداد و دیکتاتوری نتیجهش اینه که یکیش اینه که فروپاشی و اضمحلال و عقب رفت، یکی دیگرش هم اینه که در ملت بزرگ و باستانی ما، تاریخی ما، اینم هست که ما راههایی رو پیدا بکنیم و داریم پیدا میکنیم. قربان. بسیار ممنون. عرضم به حضورت که عرض کردم که من نگاه میکنم تلویزیون ایران این روزا، نگاه میکنم ببینم که نبض جامعه چیست، کجا میزنه و قلبش چگونه میتپد. میگه که خیلی بامزه است. اولا این روحانی در تمام طول این یکی دو ماه گذشته هم میگه همین فردا تمومه، دو روز دیگه، یعنی از وقتی بایدن اومده سر کار اینا هی میگن تمومه، ما دیگه باز شد و درا باز شد و اینطوری شد و اونطوری شد، ولی هیچ راهی ظاهرا باز نشده، علی رغم اینکه میگن که نمیدونم اون دولت ترامپ سخت بود و دولت این یکی آسونه، فقط در حد مذاکره دارن حرف میزنن. یعنی ایران و عربستان دور دوم مذاکراتشون رو میگه در عمان برگزار میکنه، اولی توی بغداد بوده، دومی توی عمانه. چه فرق میکنه با حال ما؟ اما میگه همین دور دیگه تموم شد، مذاکرات دیگه الان در وین به نتیجه رسیدیم اینا. حالا اونایی که تو سیم مذاکره بودن میگن که نه ما همچی عجله نداریم به توافق برسیم. اینا نگاه میکردم میدم که الان دارن همه این کاندیداها بر یه تبل میکوبن، که پرسش من از شما همینجاست. میگن که ما لازم نیست نفت و کالای خام صادر کنیم، چرا ما محصول خام صادر کنیم؟ ما میتونیم نفت رو تبدیل به محصولات بکنیم، اینا میگیرن نفت رو از ما میبرن و محصولات درست میکنن، 10% رو به ما میدن، 90% رو خودشون برمیدن. حالا ما میتونیم نفت رو به اینا ندیم، خودمون این کار رو بکنیم. این حرفایی که میزنن چقدر واقعا از منظر اقتصاد پایه داره، مایه داره؟ چجوری میتونه پتروشیمی های ایران کفاف بده؟ آیا واقعا شدنیه؟ آیا اگر این مبادلات بانکی همچنان بسته بماند آیا اینا میتونن تجارتی انجام بدن؟ چیه؟ چرا اینا اینجوری دروغ میگن به مردم؟ برگردیم به همون داخل که جناب عالی گفتید که از همون منابع شما، مسائل خارج کشور و برون مرز و اینا رو ول کنیم، اصلا منابع صندوق بین المللی اینا رو کار نداریم. مشاور آقای روحانی شیخ حسن، کسی که در واقع 800 صفحه کتاب مقاله نوشته بود، مطلب نوشته بود، پایه‌های اقتصادی دولت روحانی رو در سالهای 92-93 کسی، هیچ کس بیشتر از مسعود نیلی که مشاوره در واقع رئیس جمهور بود کار نکرده بود. خب اونهایی که دستشون تو اقتصاده میدونن که چند تا اقتصاددان در داخل داریم ما که اینها واقعا علم اقتصاد رو دنبال کردن، فهمیدند، کار میکنن. این به این معنا نیست که، اتفاقا شیخ حسن اونو کنار زد، روحانی اونو کنار زد، برای اینکه حرفای او رو اصلا نمیتونست پیاده بکنه و اون آدم خودش مسعود نیلی هم از یک دوره به بعد دیگه در سیستم اینا نمود، نه تعریف از اونه، نه تمجید، نه هیچی. موضوع اینه که او ببینید همین امروز چی میگه. اینها معتقدن در سال 50 الی 60 میلیارد دلار آیه بهبانی باید از عایدات نفتی بیاد تو و در این 3 سال نیامد.
این اگر نیاد شما ببینید پتروشیمی یا پالایشگاه‌های ما، پالایشگاه‌های ما یک سیستمی، یک شرایطی برای کار دارند. این یک ظرفیت معینی این پالایشگاه‌های ما دارند و دوره‌ای از کار روی به هر حال نفتی که استخراج میشه بخشش خب همواره باید فروش بره. این همواره اینطور بوده دیگه، کمتر از اون چی که در سالهای 94-95 بود که در واقع ما حدودا 90 میلیارد دلار مجموعه درآمد ما در بهترین سالها بود، نه از همه چیز، یعنی از نفت، عایدات نفتی، پتروشیمی، مواد معدنی، شمش فولاد و و و و در واقع صادرات بخشای غیر، یعنی بخش اقتصاد سنتی ما، ملی ما، این مجموعه را داشتیم ما. امروز صحبت اینه که 50 تا 60 میلیارد دلار همین آی میلی و دیگران این بحث رو می کنند. و بعد شما ببینید چندین گزینه رو اینها توضیح می دند. بحثشون اینه که اگر چنانچه برجام در عالی ترین شرایط پیش بره و اینها بتونن، چون پولی نمونده بیرون، پول بلوک شده ای نیست، صحبت همون 36 میلیارد و اصلا صندوق توسعه داخل خالی است، به فرض اینکه یک مقدار پول بلوکه کره جنوبی و ژاپن، و چون پولی که ما در چین داریم در واقع این چین این رو گرفته به عنوان پشتوانه اون چی که به ایران میدهد، حدود 21-22 میلیارد، اون پول چین به ایران نمیده، بخش بسیار، چون اقتصاد مبادلات ما با چین همواره 17-18 میلیارد دلار ما در واقع در سال حجم صادرات واردات داریم، اون یه بخشی از پول ما رو مدت ها اونجا نگه داشته بود به عنوان پشتوانه در واقع اون چی که تجارت ما با چین بود. حالا فرض بگیرید بخشی از اون پولم بدن، کل پولی که به ما بدن، این مسئله الان مطرح نیست، چون ما برای اونها اینقدر چالشوله داریم، اینقدر قرض داریم که اون پولی که آزاد بشه هیچ گرهی از کار ناگشوده ما باز نمی کنه. موضوع اینه که اینا این رو باز بکنن، تحریم ها برطرف بشه، به فرض اینکه این 600-700 تحریمی که در واقع در این دور بس بوده فرض بگیرید که برداشته شد، اینها نیان دوباره سدلی بیاد بگه که من میتونستم موشک 4000 کیلومتری تهیه بکنم، من اجازهش ندادم، داره به اونا چشمک میزنه، یا اینکه سپاه پاسداران بیاد بگه که باز من از اینجا 2000 کیلومتر میتونم، رئیس سپاه پاسداران میتونم چیز رو مرکز شهرهای اسرائیل رو از تهران بزنم. خب اینها اگه این حرفا رو بزنن این مذاکرات پیش نمیره، به فرض اینکه اینا رو خاموش بشن و مسائل اینطور باشه که اینا بتونن صادرات نفت خودشون رو داشته باشن، این صادرات نفت با چه وضعی ما روبرو خواهیم شد؟ با اومدن پول نفت در ایران، با بیماری های جدیدی که اینها دارند، مشکلاتی که امروز اقتصاددان ها میگن که با این وضعیت ضعف در بروکراسی، در این چه که تا کنون بوده و اینکه یک نظام سیاسی قوی وجود نداره که یک نظم اقتصادی ایجاد بکنه، همون چیزی که طرف میگه، نظامیه میگه که ما 30-40 هزار، محسن رضایی، 30-40 هزار ماده قانونی و لایحه و غیر ذالک داریم که همون چیزی که سال رو به اسمش سال نامگذاری کرد که سالی که موانع زدایی بشه، اینها اینقدر موانع قانونی برای خودشون ایجاد کردن و این ضعف بروکراسی. امروز مسعود نیلی اقتصاددان میگه که با این وضعیت و اینکه دولت پشتوانه یک نظم اقتصادی رو قادر نیست برقرار بکنه، به این ترتیب برنامه های اصلاحی قابلیت و تضمینی براشون وجود نداره که پیاده بشن در جامعه ما. ما با یک نظم در هم ریخته کشورداری، دولتی که در هم ریخته شده، دولتی که فاسده، و این مجموعه رو خودشون اقتصاددانهای داخل میگن که اینها، این نقدینگی هیچ کمکی نمیکنه. از این رئیسی و دوروریهاش میپرسن شما چی میکنید؟
اینا میخواند نقدینگی رو با پول، در واقع با همین پولی که بخش بزرگی از اعتبارش از بین رفته و یا بخشیش که به هر حال میخوان شاید از فروش نفت داشته باشن، میخوان این رو به سمت تولید ببرند و این به این طریق در واقع مشکلات اقتصاد ایران رو حل بکنند. تا الان حرفی غیر از این ندارند و این رو تمامی اقتصاددان ها معتقدن که با مشکلاتی که وجود میاد بحران جدید در اقتصاد وجود میاد. بودجه ناترازه، اینها بودجه ناتراز مال این دو سال رو و همین سالی که بودجه‌ای که با ناترازی بسته شده 1400 رو، نظام بانکی ناترازه و نظام بازنشستگی ما ورشکسته است. بخش بزرگی از بودجه دولتی، بخش عمومی، فقط باید به حقوق کارمندان دولت و حقوق بازنشستگان پرداخت بشه. دولت بدهکار بزرگ صندوق تأمین اجتماعی است. حتی هر چقدر پول بگیره، بخشی که براش بودجه میذارن، این بخش رو باید به بدهی های خودش بده. قادر نیست که یک نظام اقتصادی رو به کار بندازه. مثل پدری رو میمونه که حقوقی داره ولی قرض سنگین داره. به هر حال او رو باید، این پولی رو که گرفته اول باید بذاره که اینه به اجرا نذارند سفته هاشو. اینها این پولهایی رو که به فرض این که پول رو بگیرند، هم این پولها اینا بدهکارند، به صندوق بازنشستگی بدهکارند. اوراق مشارکت رو، اوراق بدهی رو که قرضه رو که پخش کرده بودند، این اوراق به سررسید رسیده. باید اینها رو در واقع باز پرداخت، باز خرید بکنند، باید این رو پرداخت بکنن، اون تعهدات خودشون رو و اوراق رو برگردونن. یعنی باید براش پول پرداخت بکنن. همه این بدهی ها و دیون باعث میشه که دولت بعدی یا حالا رئیسی، حالا هر کسی، فرقی نمی کنه، او که اومد با تمامی این مشکلات که عرض کردم روبروست. بنابراین کاری نمیتونه بکنه مگر اینکه بخواد. باز هم خود باز نیلی میگه اینها مخزن بزرگ نقدینگی رو باید به آتش بکشوند. یعنی باز باید نقدینگی بریزن توی دست و بالها، باز هم باید مردم رو فقیرتر بکنن. و این وضعیت هیچ گشایشی، این به فرض اینکه چند ده میلیارد در این وضعیت در هم ریخته، یعنی در این دو سه سال وضعیتی در به ساختارهای اقتصادی رسیده آقای بهبانی که اصلاح با این دولت، با این وضعیت، با این شرایطی که نظام داره، راه حلی وجود نداره. اینها بحثایی هست که از داخل کشور هست. FATF و اینها دوباره نشستن بحث دارن میکنن، میگن که اینا قادر نیستن FATF رو حل بکنن، چون اینا نمیتونن نظام پولشویی رو، در واقع اون خواسته های 40 خواسته، در واقع توصیه های 40 گانه FATF رو، این سازکار ویژه، اونها رو نمیتونن اینا اجرا بکنن، به خاطر اینکه حتی اینا 5 مورد از اون خواسته های اونها رو نمیتونن اجرا بکنن، تا چه برسه که توصیه های 40 گانه رو. شما ببینید الان 19 کشور جهان در لیست خاکستری وجود دارن، ولی اینها نمیرن مثل کره شمالی و ایران توی کارهایی بکنن که تمام دنیا از اینها زمینند. اینها هیچ قانونی رو رعایت نمیکنن. فقط کره شمالی که یک چنین کشوری که در دنیا دیگه میدونن یک کشور اتمی با دیوارهای بسته، و ایران ما، ایرانی با این همه امکانات، با این همه تاریخ در واقع سرمایه‌داریش، مثل کره شمالی شده که به هیچ وجه توی لیست سیاه هست، دو تا توی لیست سیاه هست و هیچ یک از شروط FATF رو نمیتونه. کشوری مثل ایران که نتونه با FATF در واقع کنار بیاد، به فرض اینکه پولم بگیره، مشکلش حل نمیشه. این باز باید بره با بیت کوین یا بره با قاچاق زیر همون مواد مخدر که هی دارن ماشیناشون رو میگیرن و شیوه هایی که تا کنون بوده، برای اینکه اینها در واقع نمیخواند از اعمال تروریستی جهانی فاصله بگیرن. اینا تا مادامی که به تروریسم، به این جرایم سازمان یافته دنیا آلوده هستند که این ذات اینها هست، اینا قادر نیستن که به نظام متعارف جهانی بانکی و یا تجارت اینها نزدیک بکنن خودشون رو.
این اون مشکلی است که نمیذاره رژیم جمهوری اسلامی نزدیک بشه به اشکال متعارف سیاست خارجه، مبادلات اقتصادی با جهان، نظام بانکی تعریف شده، نظام مالی تعریف شده در جهان، چون قادر نیست. ما هر چقدر اینو بگیم باز چهار تا آدمی که مزدوران اینها هستند میان این حرفا رو اصلا حتی داخل اون اقتصاددانای داخل هم دارن میگن، ولی اینا این حرفا مثل یک واجه ها یک صحبت هایی هست که اینا اصلا تو گوش اینا نمیره. مثل همین فرمایشی که شما داشتید، ببینید سه ماه امروز فردا امروز فردا هر روز گفتن که هفته دیگر برجام تمام میشه، پول میاد. این عمر خودش رو حسن روحانی پشت سر گذاشت، کابینش به پایان رسید، ولی به چی رسید؟ به این رسید اصلا طرف اعصابش نداره، میخواد بره خونه، هر چی بهش میگه میگه درست میشه، میره برای خودش، خواب خودشو میکنه، دزدی خودشو میکنه. فردا میاد اپوزیسیون دولت بعدی میشه، میگه من در دوران من الان دارن میگن ما از جنگ جلوگیری کردیم، ما جنگ نکردیم در هر صورت. یعنی معیارها این گونه است. به هر حال دوران 8 ساله خودش رو به عافیت گذراند از نظر خودش، حالا سپرد توپو به اینا، الان اون میشه منتقد اینا. اینها هم هیچ چیزی ندارن، فقط وعده وعید و دروغ. این بخش رو اجازه بدید نقطه بذارم تا با فرمایشات شما پیش بریم. برمون خوشحال میشم. عرضم به حضورت که بامزدن، خیلی اینا بامزدن. میگه نفت خام رو نباید بفروشیم ما. اصلا مسئله اینه که آیا اینا میتونن بفروشن اساسا آقای سلیمی؟ حالا تا اینکه بریم سراغ اینکه مدعی نفت خام رو نفروشیم، بریم فراورده های نفتی رو بفروشیم، اصلا توان فروش هست؟ میتونن اینا بفروشن چیزی؟ بله جناب بهبان، اینا میتونن اینا نفت رو میتونن به چین بفروشند. نفت رو البته هند الان مشکلات مسائلی رو حل کرده، هند نفت خودش رو الان از عراق تأمین میکنه و من فکر نکنم که برای کشوری مثل هند شاید واقعا بخش کمی از اینها ببره. ژاپن چون مشکلات زیادی با اینها داشته به این راحتی، نفت ایران یک نفتی هست که یک کیفیتی داره که به هر حال خریدار در جهان داشته و داره. و حتی میدونیم که اینها در واقع تا قبل از تحریم دو سال و نیم پیش حدود 700 هزار بشکه در روز به چین فقط نفت میفروختند. شما بعد از 6 ماه که به هند و به بعضی از کشورهای آسیای جنوب و شرقی داده بودند نفت رو، بعدن به تدریج وقتی کاهش دادند، اون هم همچنان باز هم چین از اینا میخرید، تا 200-300 هزار بشکه از اینا میخرید. یکی از خریداران بزرگ نفت ایران همین چینه. اینها به فرض اگر تا 1.5 میلیون بشکه هم در روز بتوانند بفروشند، بخشی از این رو حداقل 1/3 500-700 هزار بشکه در روز رو خود چین از اینا میخره. چین در اون دوره نمیخواست ریسک بکنه، با ترامپ وارد درگیری های به قدر کافی درگیری با ترامپ داشت، بنابراین از یه حدی بیشتر یک مقداری رو به شکل سیاه میخرید، چون بارها در مورد اون حرف زده بودیم که نمیتونستن این جی پی اس رو عوض کنن. به هر حال در وضعیت تحریمی اینا میفهمیدن که مثلا به فرض چین از یه حدی بیشتر خریده، تا یه حدی میتونن بفروشن، فروش برای اینا ممکن است. بگذریم از این که فروششون با قیمتهای تخفیفی زیاد رو به رو هست چی چی چی، اما فروشش برای اینا ممکنه. بعضی از بازارها رو از دست دادند، ولی چون نفت ایران کیفیت خوبی داره، نفت سبک هست و نفتی هست که با ویژگی‌های خودش در بازارهای دنیا به فروش میره. ولی در قسمت دومش ما پالایشگاه‌های ما، ضمن اینکه خود همین جریان استخراج نفت واقعا دچار ما چاهای نفت ما، امر پروسه استخراج با مشکلات زیادی در میدانهای نفتی روبروست. ما با مشکلات زیادی روبرویم که به گزارش کارشناسان نفت و انرژی این مشکلات دستوارگیر هست و سرمایه گذاری میخواد برای به هر حال فناوری جدید میخواد، سرمایه گذاری جدید میخواد که اینها از لحاظ منابعی که بتونه سرمایه گذاری بکنه با مشکلات بزرگی روبرو هستن. و ضمناً سرمایه گذاری ها در چاهای نفت اینطور نیست که 6 ماهه باشه، 1 ساله باشه،
حداقل یک کشوری که میاد سرمایه گذاری میکنه حداقل روی 5 سال باید با اینا حساب بکنه، چون سرمایه گذاری 5 ساله اصلا هیچی نیست در چاهای نفت، معمولا بین 10 تا 20 سال در واقع اینا باید در میادین نفتی ما. ببینید اون پروسه‌ای که تا عراق تونست به استخراج برسه چند سال متمادی کار شد روی میادین نفتی. بعضی از این میدانهای نفتی همسایه ایران هم بودن، حتی اونا از ایران هم کمک گرفتن در اون دورانی که میخواستن بازسازی بکنن در سالهای 7-8 سال پیش. به هر حال ما با مشکلات سرمایه گذاری روبرو هستیم. ما نمیتونیم الان به فرض یک باره به استخراج 3-4 میلیونی برسیم، نه، ولی همین حدود 2 میلیون خورده ای که 1,300,000-1,400,000 تا رو به اون روزهای قبل از تحریم اگه اینا برسند که 3,800,000 بشکه در روز استخراج میکردن، 1,300,000 بشکه رو به خوراک پتروشیمی ها و اینها میرسوندن، 2,500,000 بشکه در روز رو میفروختن در بازارهای جهانی. ولی ما برای اینکه به همون وضعیت غیر از قبل از تحریم برسیم ما باید تا مدتی کار بکنیم، که رو این البته باید با دقت حرف زد که در این مدت چه آسیب‌هایی به پروسه استخراج ما رسید. من کوشش میکنم بعدن یه گزارش دقیقی در این بدم، اما این مسئله رو به فرض این که اینا بتونن با 1.5 میلیون بشکه در روز تا پایان همین 1400 بهش برسند، بخشی از درآمدهای اینها وارد کشور خواهد شد برای 9 ماه سال خورشیدی ما و برای 6 ماه سال میلادی. برای 6 ماه آینده سال میلادی اینها میتونن یک چیزی حدود 10 میلیارد، به فرض اگر در عالی ترین شکل اینها میتونن 10 تا 12-15 میلیارد، بیشتر نمیتونن، با فروش حتی 1.5 میلیون بشکه اگه به این ظرفیت استخراج به صادرات برسند، اینها 10 تا نهایتاً 12-13 میلیارد دلار میتونن از طریق فروش این وارد کشور بکنن. خب بقیه، اما ما فولاد ما، پتروشیمی ما به این سرعت الان دیگه در وضعیت نیستیم که بتونیم به وضعیت قبل از تحریم برسیم. ما 6 ماه سال 2021 رو پشت سر گذاشتیم. خزانه ما آقای بهبهانی خالی است و اقتصاددان ها میگن که سال 2021 اگرچه صندوق بین المللی پول برای خیلی از کشورها رشد 4.8% رو یک چیزی به هر حال میبینه، در مورد ایران هم صندوق بین المللی پول میگه که 2% امکان رشد وجود داره پس از کرونا. ما هنوز توی کرونا هستیم، ما هنوز بیرون نیامدیم از این وضعیت کرونایی. به فرض این که ما تا پایان امسال به یک رشد اقتصادی 2% برسیم، شنوندگان و بینندگان ارجمند باید دقت بکنن ما 20% منفی رفتیم حداقل در این 3 سال. 20% در واقع رشد منفی داریم ما. اون انباشت کومولاتیو یعنی چند سال با هم دیگر حدوداً 20% بوده. درسته که اینا میگن 14-15% کاهش رشد اقتصادی برای 3 سال، ولی 2% به فرض اگه شما رشد بکنید باز یک عالم رشد منفی داره اقتصاد ایران. اقتصاد ایران تا کمر راست بکنه، اون هم با این نظام سیاسی اینها، آقای بهبهانی ما مشکلات زیادی داریم. بنابراین پاسخ جناب عالی آیا اینا نفت میتونن بفروشن، با این مسائلی که عرض کردم تا این میزان میلیارد میتونن تا پایان سال 2021، اگر چنانچه مشکلاتی برای برجام به وجود نیاد. شما میدونید که اسرائیل دوباره به اینها گفته که ما مثل نتانیاهو، اون نفتالی بند، اون اعلام کردن که دولت آینده اسرائیل همچنان همه گزینه‌ها رو رو میز داره، اگه اینا تهدید بکنن اونها هم همون سیاست‌های نتانیاهو رو پیش میبرن، همون کاری که بایدن کرد با اینها، با سیاست‌هایی که ترامپ با اینا کرده بود. چه فرقی ایجاد میشه؟ در اسرائیل یک دولت عوض میشه، در اونجا هم یک دولت عوض شده بود، آمریکا بایدن اومد، مگه اینها رو به اینا پول داد؟ نمیده. اینها با این سیاست‌های خارجی همچنان امروز، فردا، هفته دیگر، ماه دیگر، سال 2021 هم پشت سر گذاشته میشه. اینها به هیچی نرسیدن، دست ها خالی، خزانه خالی
و نقترازی باسم بیشتر آقای بهبهانی عزیز. خب بذاریم بریم سراغ ماجرای بیرون و ببینیم که در بیرون چه خبره. این فکر میکنم مهمترین موضوعاتی هم که اینا راجبه شرف زدن، یکی ماجرای چینه که انگلیس ها خیلی رو این موضوع فشار میارن که آمریکا رابطه با چین تنظیم بکنه. چیه ماجرا؟ چی میدونیم از این آقای و چه تأثیری تو مملکت ما خواهد داشت؟ آقای بهبهانی، این کمربند راه یا همون اصطلاح قدیمی جاده ابریشم اینها که بارها راجبش صحبت کردیم، عزیزان دیگری که پیش شما هم در این مورد من دیدم گاهی اونها هم صحبت کردن، البته من از زاویه اقتصادی بارها در این مورد خصوص این صحبت کردم که چه تبعات و پیامدهای اقتصادی برای ایران خواهد داشت. این کمربند راه چین که چند ده تریلیون توش یا سرمایه گذاری کردند یا خواهند کرد، این میخواست در واقع معادلات دنیا رو برای یک ده سال دیگر تغییر بده. اما ما میدونیم که سیاست هایی که در آمریکا در چهار سال پیش در دوران ترامپ پیش رفت، اونجا یک جنگ تعرفه بزرگی بود، ولی یک مشکل بزرگ در دوران ترامپ وجود داشت. ترامپ در مقابل سیاست های چین و گلوبالیسم به نوع چین که پراگماتیستی بود، مشخصات اون رو، اون نوع گلوبالیسم چین رو که بسیار بسیار محور فقط چین درش و در عواملی که با دنیای مدرن با نوع نگاه لیبرالی به کشورهایی که در سیاست های اقتصادی جهانی کشورهای غرب ویران نمی کنه. ببینید چه در قراردادهایی که ناتو با همبستگان خودش داره و چه در سیاست های اقتصادی که آمریکا و اروپا با به هر حال نیروهای متحد خودشون دارن، اقتصادهای کشورهای دیگر رو نابود نمی کنن. ولی چین اغمار خودش رو و وابستگان خودش رو به گونه ای به معتاد وابسته به بازارهای خودش می کنه که عملا توان اونها رو از بین میبره و اونها رو محاصره میکنه و بعد میخره و یک شرایطی داره که سیاست های لیبرالی در تبادل خارجیش وجود نداره. در واقع این کشورها رو به گونه ای در یک نوع جدیدی از نئوکلونیالیسم به خودش وابسته میکنه و موجودیت کشورها رو تهدید میکنه و نظام سیاسی اونها رو کاملا زیر چنبره خودش میگیره. به این ترتیب این جریان کمربند راه چین که یک طرح عظیمی بود که از اون تاریخ تا آفریقا کشیده میشه، بسیاری از کشورها رو در واقع موجودیت کشورها رو به گونه‌ای تهدید میکرد. خب این بحث در زمان ترامپ یک اشکال زیاد بزرگی وجود داشت، اون نحوه از بالا دستوری برخورد کردن و منافع اروپا و کشورهای حتی ژاپن و اینها رو به اون گونه در واقع کامل با اونها در یک نظم از بالا با اونها برخورد میکرد. این مشکلات زیادی برای آمریکا و متحدان ناتو ایجاد کرده بود. اروپا به گونه هر روز که ترامپ جلوتر میرفت مقاومت میکردن و در این زمان چین بیشترین سود رو برد، بیشترین استفاده را کرد، اگرچه زیر فشار تحریم های ضد گلوبالیستی چین بود. در جنگ تعرفه چین رو محدود کرد، تهدید کرد اونها رو که با هند، با برزیل، با کشورهای دیگر اونها رو جایگزین چین خواهد کرد و چین رو در زیر فشار گذاشته بود. بخشی از اون فشار اگرچه درست بود، ولی چون متحدانش باهاش همراه نبودن مشکلات ایجاد کرده بود. الان این هفت کشور صنعتی به نظر من یک قدم بزرگی رو شروع کردن و اون اینه که سرمایه گذاری های آلترناتیو رو در کشورهای خاورمیانه شروع کردند و به این مبنا با همدیگه توافق کردند که به گونه یک آلترناتیوی در مقابل این کمربند راه چین ایجاد بکنند. به نظر من این بزرگترین تصمیمی هست که البته این نگاهی هست که اینا شروع کردند
این توافق پیش خواهد رفت و از همکنون هم چین میبینه که هفت کشور بزرگ صنعتی با همدیگر در این زمینه و به ویژه این که کاری که در دوران کرونا چین با جهان کرد واقعا یک مقاومت بزرگی رو در کشورهای صنعتی ایجاد کرد که آمریکا یعنی بایدن در این میان میتونه با متحدان خودش و ژاپن و به هر حال بعدن در پریفری های دیگر با کشورهای صنعتی دیگر مقابل این تخطی که چین کرد بیستند. من فکر میکنم که محدود کردن چین، البته این کار ساده ای نیست چون چین خیلی پیشروی کرده در صحنه در عرصه های پیشرفت های اقتصادی فناوری ها با این میدان بزرگی از تقلب ها که داشته و استفاده که از به خاطر نبوده در واقع قوانینی که خودش داره از کپی رایت همه این امکانات را استفاده کرد، چین رو امروز مهار کردن ساده نیست. ولی تنها راهش همین بود که این هفت کشور صنعتی یک سری اقدامات رو در چارچوب یک کنسنسوس، یک چارچوب نوینی که بشر احتیاج داره و محدودیت های جدیدی برای چین ایجاد بکنه. این محدودیت ها اولین قدمش از کمربند راه هست که اونها شروع کردن. طبیعی است که این تصمیم میتونه به ایران این تکانه رو بده که چون از همین الان مسئله ترکیه شروع میشه و در این میان ترکیه مجبور هم خودش رو با غرب، چون که ترکیه عضو ناتوست، در این سالهای اخیر با توجه به شرایطی که ترامپ ایجاد کرده بود ترکیه خیلی قدم‌های انفرادی برداشت و داشت این سیاستی که بین روسیه و چین و کشورهای ناتو همواره داشت در نوسان بود و میتونستم این رو پیش ببره چون دنیای سیاست‌های انفرادی و ملی بوده، هر کسی در چارچوب خودش در دوران ترامپ تصمیمایی میگرفتن و این کشورها پیش میبردن. ترکیه امروز مجبوره راه خودش رو به عنوان یکی از کشورهای حساس این منطقه باید راه خودش رو تعیین بکنه. من فکر میکنم که یه مقدار نظم جهانی پس از این تصمیم و پس از این نگاه در خاورمیانه به نفع در واقع سیاست‌های خارجی لیبرالی و در واقع دنیایی که به سمت یک تعادلی پیش بره. شرایط چین به هر حال باید محدود بشه آقای بهبانی و این قدم مهمی بود که برداشته شد. بسیار ممنونم از شما. عرضم به حضورت که البته تو این ماجرای گفتگوهای ناتویی ها و ماجرای مهم فکر میکنم به غیر از مسئله ترکیه که زیاد راجبش علنی حرف نزدن، مسئله نفوذ ایران در منطقه، موشک‌های بالستیک و اینکه درخواست کنن از ایران که موشک‌های بالستیک رو ازش دوری بجوه. امروز هم یه نواری ظاهراً از خامنه‌ای منتشر کردن که خامنه‌ای گفته من دستور دادم برد موشک رو از 2000 کیلومتر بیشتر نکن. این هماهنگی این نوار و اون صحبتایی که اونجا شده تا چه حد به هم میتونه ارتباط داشته باشه؟ البته بی بی سی معتقده که این یه کار تصادفی بوده. به نظر شما هم تصادفی بوده این انتشارا؟ به نظر من نه، با توجه به لابیگری هایی که وجود داره الان در دورانی هستند اینا که میخوان به گونه ای ببینید آقای بهوانی، این رژیم باید از این سیاست های پنج جنگ و ششمی که طالبان هست باید پیاده بشه، چه این رژیم سقوط بکنه، اون تتمه این رژیم باقیمانده های اینها بگونه ای، یعنی علی خامنه ای و سیاست های 100% علی خامنه ای، چه اینا سقوط بکنن و بعد یک بخشی از اون بمونه که بگونه ای تأثیر پذیر از اینا باشه، چه اینکه اینا کاملا با همین شرایط بمونن تو ایران به فرض برای یه مدت دیگری. در هر دو حالت وجودش، ادامش و یا یک نوع به هر حال تغییر در سیاست های اینها، نه اینکه یک حکومت جایگزین کامل در واقع با سیاست های درست و متعارف جایگزین بشه، نه، یک به هر حال این بینابین دورانی طول میکشه که اینها جابجا بشن تا به یک جایی به هر حال کشور ما برسه. ما یک شبه اینجا هیچ جادوی اتفاق نمیفته. در هر صورت ایران این وضعیت رو داره که باید از این پنج جنگ عقب بشینه. من فکر میکنم که
رژیم تهران، رژیم اسلامی با اجزای خودش به این رسیدند که سیاست به این شکل امکان پذیر نیست. اینو هر چقدر هم اینا مقاومت بکنند به این رسیدن که نمیتونند اینو پیش ببرند. منتها این مقاومتی که اینها میکنند الزاماً میخوان بگن که ما موشکای دوربرد رو احتیاج داریم، این مقاومت فقط به خاطر این همواره گفتیم ترسیه که اینها دارند. این ترس و این بالانسی که در این سیاست ما در آینده نزدیک خواهیم داشت اینه که اونها میخوان اینا رو از این سیاست های در واقع متجاوزانهشون اینها رو دور بکنن. اما آیا این امکان پذیره؟ سوال اینه که من فکر میکنم که این لابی های اونها به اینا گفتن که تو بیا یه چیزی هم بگو که به هر حال این دنیای اروپا بتونه اینم داشته باشه که قبلا میگفتن که من فتوا دادم که بمب اتمی حرامه. خب ما دیدیم با فتواشون چیکار کرده. الان هم یه کلمه بهش یکی رسونده، آقا تو اینو بیا بگو، الان حداقل بیا اینو بگو. من فکر میکنم که این یه نوع ترادف در واقع معنایی داره، یه نشانهی دارن به اینا دادن اینم این کار داره میکنن. ولی اون قسمتی که جناب علی گفتید، من پس از اون کمربند راه میخواستم به این بپردازم که نگاه هفت کشور سنتی مسئله ایران، آقای بهبانی برای چند کشور از این در واقع هفت کشور سنتی جدی است. اروپا به طور جدی منافع در واقع امنیتی داره با ایران و فشار اسرائیل به این کشورهای سنتی، همواره آمریکا با اینا مسئله امنیتی داره. مسئله اتمی باید در ایران حل بشه در هر صورت. اونها به گونه ای کنترل اینها رو در دست دارن. ولی به نظر من بازم تاکید بکنم اینجا که در بخش بعدی بهش بپردازیم، تا اینها روسیه رو نتونن مهار بکنن. فردا شما میدونید که روز دیدار بایدن با چهارشنبه فرداست با پوتین هست. اینها یکی از بحث‌های اصلی اینها، اگر چنانچه اوکراین و بهرحال سیاست‌های تاکنونی اینها، دخالت در انتخابات آمریکا و یه سری مسائل دیگر، قاتل خواندن پوتین که در دهه 80 میگفتن روسیه رو، بهرحال رهبران روسیه رو زیر فشار داشتن، در دهه‌های بعدی پوتین رو اینها در واقع زیر فشار گذاشته بودند. پوتین به گونه ای باید میخواد خودش رو از این دور تحریم ها و فشار اروپا و آمریکا دور کنه. ولی یکی از محورهای اصلی بین گفتگوی پوتین با بایدن همین مسئله ایرانه و مسئله خاورمیانه است. به نظر من حتی از بعضی جهات گفتگوی اونا دوتا در رابطه با ایران به مراتب حساس‌تر از گفتگوی هفت کشور سنتی است و روی مسئله ایران باید اینا توافق بکنن. من فکر میکنم که تصمیم در تهران گرفته نمیشه، تصمیم در اتریش هم گرفته نمیشه، تصمیم در نهایت بین آمریکا و روسیه گرفته میشه که چی باید بکنن. روی این حیات خلوت ایران باید پوتین رو زیر فشار بذارن و پوتین همون گونه که اسرائیل معتقد بود که چین میتونه سیاست های ایران رو، این رو به هر حال در اسرائیل این بارها صحبت شده، مقامات امنیتی و دولتی اونها گفتن که چین میتونه روی ایران تاثیر بذاره، سیاست های ضد اسرائیلی چین رو، ایران رو، جلوش رو یک کمی تعدیلش کنه. من فکر میکنم که به مراتب بیشتر روسیه این نقش رو داره و فردا باید به هر حال نتایج صحبت های اینا رو یا در مدت های آینده باید دید. قربان. خب بذارید ما دوباره برگردیم داخل، بریم ببینیم که میگن که راه افتادن دوره که یه عده از اینا خاطر رئیسی برن کنار. و خب معلومه اگه رئیسی مثلا رأی نیاره، مثلا انقدر رأی نیاره که انتخاب دور دوم کشیده بشه، خب یه جوری بی‌حیثیتیه. یعنی اگه اون 16 میلیونی که قبلا تو 4 سال پیشا ورده الان نیاره، خب خیلی ضایع است. تا اینجا فعلا کروبی هم اومده وسط که آقا باید رأی داد، نمیدونم فلان کرد، در حالی که موسوی صفر وایساده که آقا همش حق بازیه و نباید این کارا رو کرد. نکته جالب برام
این حاج حسن دباغ بود که از توی بالتیمور نشسته اینجا تو مریلند و میگوید که به رضایی رضایت نمیدهیم، دلیلی در انتخابات جلیلی نمیبینیم. این نگارش، این طرز حرف زدن، این تبختر، این از بالا نگاه کردن، این به صورت جمع حرف زدن، تو یه آدمی هستی، یه نفری، یه چلغوزی هم بیش نیستی، در حد یه چلغوز میتونی حرف بزنی. نمیبینیم، نمیدهیم، این مزخرفات چیه؟ قاضی را با بازی نمیگیریم، مهر علیزاده را در دل نمی نشانیم و زاغانی چون زاکانی را از در می رانیم. همتی را نصرت می کنیم تا ردای رئیسی بپوشد و چشم خلایق به جمال عبدالناصر روشن شد. شما یعنی ببین من نمیتونم حرف بزنم. شما بگو، شما بگو، من نمیدونم. خب این رو باید ناصر این وسط چه نقشی رو بازی میکنه. بله شما ببینید آقای بهبانی، خیلی خوب، خیلی جای گزارهای خوبی رو از کسی آوردی که واقعا ببینید امشب جلسه ای هست جبهه اصلاح طلبان، اون 30 خرده‌ای حزبشون. کی این رو ریاست میکنه؟ چریک پیر، بهزاد نووی اسمش رو گذاشته بودن چریک پیر. امشب اینا میخوان تصمیم بگیرن که آقا مهرعلیزاده بیاد یا اینکه همتی بیاد. ببینید این دور آخر بازی اینا بود. البته معلوم بود که اگه تاجزاده نکنه بهزاد نووی میکنه، بهزاد نووی نکنه اون یکی میکنه. اینا به هر حال توپ رو با هم دیگه پاس میدند. حالا این دور حجاریان و تاجزاده و اینا زودتر یک کار دیگه دارن میکنن. به هر حال افتاده دست اون آدم که بیاد اینو یا اونو انتخاب بکنن. که بعد آقای کروبی هم گفته که شما بشینید صالح ترین رو، یک فردی که صالح تر هست رو انتخاب بکنید که بعد بتونن اصلاح طلبا، همه این بازی ها که بعد اصلاح طلبا برن پشتش، بخشی از این اصلاح طلبا. حالا چرا خاتمی رو نیاوردن این دور؟ چرا این نشست امشب به ریاست کلی بهزاد نبوی اجرا بشه؟ این هم مسائل خودشون، اهمیتی هم نداره. بقیه اگر ذره ای 5 تا آدمی باز هم از طیف استمرار طلبان یک چیزی که در اینا دیده باشن، بقیه رو هم اینا مثل نابود میکنن و چیزی نمونده. ولی به هر حال اینا فکر میکنن که ممکنه یک چیزی تأثیر کوچکی بخوام بذارن. خب آقای کروبی رو یا نمیدونم فلان رو، مشتبه واحدی، آقای مشتبه واحدی جواب آقای کروبی رو داد، گوه آقا باقی منده احترامی که من داشتم رو باید متاسفم آقای کروبی به شما بگم که شما با این تصمیم کاری کردید که به هر حال خب طبیعیست. به هر حال اون 10 سال رفته توی، بعد با یک جمله تمام میکنه آقای واحدی، میگه کسی که حتی یک روز هم مال این نون این رژیم رو خورده، حتی یک روز، چه من باشم چه اون باشه چه کروبی باشه، نان این رژیم رو خورده، چه سازگارا باشه چه ابراهیم یزدی باشه، نون این رژیم آخوندی رو خورده. آقای بهبانی اینو حرف درستی میزنه آقای مشتبه واحدی. ببینید این از این طرف، اونم که میگید از چیز دباغ که سروشم که نشسته این حرفا رو میزن. اصولا این ادبیات، این ادبیات یه روز چند ماه پیش شما حرف خوبی زده بودید، من البته این را عامیت ندادم و نمیدم، بخش بزرگی از اپوزیسیون هم شکل همین پوزیسیون شده، منتقدان این رژیم هم در این جامعه شبیه همینا شدن، واقعا بخش بزرگی اینطوره. طرف اینجا نشسته دو تا آدمه، دو نفر آدمه، فکر میکنه که الان همه چیز زیر نگین اوست. این دردیه که ما در دوران خودمون داریم. ولی به هر حال ملت از اینم میگذره، میره جلو. خب شما در نظر بگیرید در شرایط کنونی رئیسی عبدالناصر همتی برای اینکه خودش رو بشوره و کلین بشه به قول بچه ها گفتنی، گفته که 11 نفر از بدهکاران بزرگی که اینا
هزاران ده ها هزار میلیارد اون صدرهاشمی ها که اسمش رو این خانواده رو ما گفتیم، دیگران گفته اینا بدهکاران بزرگن. آیه بهبانی اینا چند ده هزار نه چند صد هزار میلیارد تومن اینا این پول ها رو گرفتند، پول مردم رو گرفتند، باش بازی کردند و بدهکاران بزرگن 11 نفر رو اسمش رو همتی داده. چرا الان میگی؟ چرا الان میدهین؟ اینا که این داشت، چرا زودتر به پیشگاه ملت گزارش نکرده؟ رئیسی در همین شرایط 4 تا از بزهکاران بزرگ این رو دستگیر کردن بردند و افراد دیگری رو هم در بانک مرکزی داره دستگیر میکنه رئیسی. در همین شرایط داره عبدالناصر همتی رو به هر حال میزنه، چون گفته بودون به این که آقا تو به من یک مسئولیت سیاسی بده، یک پوشش بده که من بتونم به تو انتقاد بکنم. خب اگه به اینم بده مثل جریان احمدی نژاد و با بقایی با مشایی، احمدی نژاد ور میگشت بقایی و مشایی رو گرفته بودن برده بودن زندان، اونا اونجا اونا رو شو شواق زده بودن. به فرض اینکه همتی رو این دور کار داشته باشه نداشته باشن، دوروبری ها اینا رو توی بانک مرکزی به دستور قوه قضاییه اونها رو دارن میگیرن و دارن محاکمه میکنن، به زودی هم میگن پرونده اونها رو میریزن بیرون. من فکر نکنم اینا تصمیم خودشون رو در مورد رئیسی در هر صورت گرفتن. این بازی ها به خاطر اینه که یک کمی چه همتی داره بازی میکنه، چه اون اصلاح طلبان از طریق بهزاد نووی بازی بکنن، چه احمدی نژاد یه مقدار انتقادهای از کنار بکنه، به هر حال به نظر میاد که اینا تصمیم خودشون رو روی رئیسی گرفتند و این ماجرا حل شده است. چیزی که میخوان حالا یه تعداد بیشتری، حالا رسیدن یکی میگه که اینا 40%، 32% آرای مردم رو میارن، یکی میگه که اینا حدود 40% میارن. اجازه بدید من در یه قسمتی از فردی به نام ایرج جمشیدی که مدام برنامه تعیین میکنه، این یک صحبتی داره با دو نفر از افراد، یکی با آقای قاسم شولسادی که خب در خارج هستیشون و یکی با آقای علی حسینی. این که او علی حسینی هم خودش جز نمایندگان مجلس بود در دوره های پیشین، الان یک کانونی در ایران وجود داره به نام کانون زندانیان سیاسی. من نمیدونم این کانون چه نقشی داره، اون آقای علی حسینی چه چیزی برای زندانیان سیاسی کرده، من این اسم رو نشنیده بودم، این انجمن این کانون رو. ولی با اینا ایرج جمشیدی یک صحبت بسیار بسیار ظریف و پیچیده ای رو، اول اینکه خب آقای شولسادی اصلا اجازه نمیده اون حرف بزنه، بعد اونقدر مغلطه میکنه آقای بهبانی، اونقدر مغلطه میکنه، از یه طرف میگه آقا شما چرا میخوایی آقای شما که میدونی که این رژیم با رأی مردم زنده نیست. ایرج جمشیدی میگه، رسمن میگه. آقای شولسادی هم این برنامه داخله، برای داخل برای مردم تهیه شده. آقای شولسادی هم میگه من کیفرخواست علیه رهبر دارم، این در واقع آمدن رئیسی آمدن یک رهبره که بعدن رهبر بشه و بعد از یک دوری رئیس جمهور اوتوماتیکمان میشه رهبر و بعد اون رو میکنه قائم مقام خودش، یعنی مشتبه رو ادامه بدن که این در قدرت در چارچوب خانواده اینا بمونه. خب ایرج جمشیدی میگه آقا ولی رهبر آقای خامنه ای هسته سخت قدرت نیست، به نظر میاد دستای دیگری در اینجا داره تصمیم میگیره، چون اون دیگه اصلا نمیتونه اون آس برنده رو بکنه یا تصمیمات رو کسی نمیخونه. شما فکر نمیکنید یک هسته دیگری در ایران داره تصمیم میگیره؟ خب ببینید، البته به طور ظریف میخواد بگه یک دستی بالاتر از دست علی خامنه ای هست و علی خامنه ای دیگه، ایرج جمشیدی تلاش میکنه اینو بگه، علی خامنه ای دیگه کسی نیست. بعد همزمان سوال میکنه که آقا انجمن حجتی و مؤتلفه نفوذش در ایران باعث نشده که این ماجرا پیش بره که یک دستی بالای دست چیز بیاد. البته اشاره هم میکنه، میگه اگر این دست از خارج باشه که خب خیلی بدتره، اگر از داخل یه دستی باشه این چه دستی میتونه باشه. ببینید بحث ها آقای بهبانی به جایی رسیده که رسما روزنامه نگار و تلویزیون چی و شومن و
برنامه اقتصادی ایرج جمشیدی و دیگران رسماً میان راجع مسائلی حرف میزنن در ایران که اصلا مستقیماً دیگه به بیت رهبری و به این که اصلا این آدم نه کفایت داره و نه هیچی، اینها از تلویزیون های داخلی، از شبکه های داخلی پخش میشه این حرف. آره، این خیلی نکته جالبی، خیلی چیز غریبی است که و این همه ویدیو میاد بیرون از مردم عادی تو کوچه و بازار که میگه آقا علی خامنه ای، من همه اینا رو مرتب ضبط میکنم و پخش میکنم. حالا مدتیه که به این کار مشغولیم، یعنی همه اینا رو هر روز داریم هی تکرار میکنیم. و جالبه که طرف میگه که شما باید بیای از مردم عذرخواهی کنی، شما بدهکاری به مردم، و حرفا رو مستقیم به خامنه ای میزنه. اما اینکه مثلا یک کسی بالای خامنه ای باشه و اینا، من فکر نمی کنم. همه چیز در بیت، البته مشتبه نقشی رو داره که احمد در مورد خمینی داشت، همگونه که احمد نامه مثلا عزل منتظری رو می نویسه، همونجوری که احمد حکم اعدام ها رو می نویسه. به قول ایرج مصداقی می گفت آخه خمینی که ادبیاتش این نیست که شما که در جنگ های کلاسیک نمی دونم فلان کردی، که این که ادبیات خمینی نیست، که طبیعتا این خط احمده و اصلا انشا هم انشای احمده، نه تنها خط احمده که انشای احمد هم هست. و همون گونه که احمد دستگاه باباشو میگردون، مشتبه هم دستگاه باباشو میگردونه، خیلی ساده است، هیچ کسی هم نیست، نه هیچ غیبی در کار نیست. اما اون حرفایی که اشاره کردی احمدی نژاد میزنه هم خیلی جالبه، که البته جز اخباری بودش که میدونستیم، ولی تکرارش تو این شرایط خب حائز اهمیته، که میگه رئیس میز اسرائیل در وزارت اطلاعات و اطلاعات سپاه جاسوس اسرائیل از کار در میاد، اونا رو هم گرفتن اعدام کردن بدون اینکه خبری ازش بیرون بیاد، کسی رو مطلع بکنه. اینم خیلی جالبه. و این اتفاقات که تو ایران میفته رو احمدی نژاد همه رو مرتبط میدونه با اسرائیل، ولی مثلا آتیش گرفتن هم یه کارخونه نوشابه فروشی فکر نمی کنم به اسرائیلی ها ارتباط داشته باشه، ولی خب دیگه میگن. چی میبینید؟ اجازه بدید بفرم. من ببینید آقای بهبانی، ما انسان یک مدیر، یک فرد 70 ساله با یک آدم 80 ساله خب خیلی فرق میکنه. ما خودمون دوران گوناگون برحال عمر خودمون رو داریم طی میکنیم، میبینیم که وقتی هم که آدم در کار برحال تجاری هست، بیزنس هست، یا انسان در هر دهه از عمر خودش یک توان، یک میزانی از توان و به هر حال کیفیت کاری و مغز متمرکز و جسم و اینا داره. ببینید این آدم الان 82 سالشه، این موقعیت جنتی رو نداره که به فرض انتخابات میاد 4 روز بیاد کار بکنه، یا اون کاری نمی کنه آدمی مثل جنتی. ولی این آدم تا کنون در خیلی از جاها بود، ارتش رو زیر دست داشته، مسائل اینطور بهش میگفتن، خب خیلی موقعیت های ویژه ای، آدمی بود در نوع خودش پرکار بود خامنه ای، یک تبهکار، یک جنایتکاری که واقعا پرکار بود. الان رسیده به بالای 80 و 82 سال، این کیفیت طبعا با یک آدم 65 ساله. الان من خانم مرکل میبینم با 66-7 سال، واقعا اون 14-15-16 سال پیش که شروع کرده بود، امروز دیگه بعد از 4 روند نخست وزیری در یک کشوری مثل آلمان، شما میبینید واقعا فرسوده است. هر انسانی برای یک توانی داره، یک کیفیتی داره. یا مثلا زندگی تاچر رو شما، اون فیلمی که راجب تاچر بود، کتابی که راجب تاچر نوشته شده بود، دیگه اواخر دچار هلوسیناسیون شده بود، هزیان میدید و واقعا دیگه با مشکلات زیادی روبرو شده بود. هر انسان اینطور، این آدم تازه همه جور بیماری رو داره، همه جور روانگردان رو بهش میزنن، خونش رو عوض میکنن، طبیعیه که دیگه
یک دستگاه دیگری حتی اگر نصف وظایفش رو به عهده نگرفته باشه، دو سومش رو نگرفته باشه، نصفش رو گرفته، نصفش رو نگرفته باشه، یک سومش رو به عهده گرفته. آقای بهبانی یک آدم 82 ساله، ببینید یه خورده نزدیکتر این مسئله رو، همین اگر یک سوم وظایفش رو هم به عهده گرفته باشن، دو تا اراده است، یه اراده نیست. پسر و پدر اونم توی یک کشوری به این پیچیدگی، دو تا اراده است و این دو تا اراده به سمت یک اراده داره میره. اگر بشود، منظورم به سمت پسرش خواهد رفت، بعد در حضور این آدم پسرش مشاورانی خواهند داشت. طبیعیه که مشاوران پسر الزاماً مشاوران پدر نیست. اگر ولایتی سالها در خدمت علی خامنه ای بوده، پسر قطعاً چهار تا مشاور دیگر در همدوره خودش داره، با تیم خودش داره. اینها مسائلی هست که وجود داره و حتماً اراده ها داره در واقع جابجا میشه، مراکز تصمیم گیری داره جابجا میشه. آقای بهبانی مسئله این نیست که رئیس جمهور به جای روحانی داره به فرض یکی دیگه میشه، نه، در اون هسته سخت قدرت که الان بحث راجع بهش میشه، من توصیه میکنم به هر حال شنوندگان و بینندگان ارجمند، این صحبت ایرج جمشیدی رو با آقای شعله سعدی و علی حسینی رو گوش بکنند. این واقعا بخشی از بحثایی که در درون اینها میگذره رو یک مقداری روشن میکنه که چی داره میگذره در داخل کشور، که اینطور آشکار صحبت ها در واقع در یک محافل حتی روزنامه و تلویزیون و اینا به هر حال داره پیش میره. به نظر نمیاد که فقط در فضای انتخاباتی این حرفا داره گفته میشه. من فکر کنم ما یک روندی در جامعه، ما یک روندی شروع شده که این بحث ها دیگه به تدریج دامن علی خامنه ای رو، بیت رهبری رو میگیره. جامعه گذشته از اون دوره که نره وارد حساب خواهی و توی تریبون های آزاد هم میبینید همه جا مردم، جوانایی که میان صحبت میکنن، مردمی که میان صحبت میکنن، میرا همه کار اینه، مسئول همه مسائل اینه. و این دور دور جدیدی هست آقای بهبان. این یعنی مشتوا مقصود شماست دیگه؟ بله، من معتقدم که مشتوا با تیم خودش داره میاد و همین صحبت شما را تاکید کردم که این در واقع طبیعیه که پشت مشتوا اون وقت سیاست های روسیه، اون عامل خارجی رو من نخواستم الان دوباره اشاره بکنم. من فکر میکنم که روسیه در اعماق بیت رهبری نفوذ کرده و تیم مشتوا. حالا یه پرسشی دارم در ارتباط با همین روسیه، با توجه به این که به ها شما هم سابقه داری در چپ و بارها اینجا گفتی که مسئولیت‌هایی داشتی در سازمان‌های چپ ایران، و به اضافه این که توی شوروی اون زمان، نه روسیه امروز، در شوروی اون زمان هم مدتی زندگی کردی، از نزدیک دیدی. مثلا کشورهایی مثل لهستان، مثل مجارستان، اینا، آیا شوروی اینگونه در امورشون دخالت میکرد، اینجوری که در امور ایران دخالت میکنه؟ مثلا پایگاه نظامی بگیریم، نمیدونم، نیرو دریاییشو غصب کنیم، نیرو فرودگاهاشو بگیریم، پایگاه هواییشو غصب کنیم، همینجوری بوده یا مدل دیگه؟ شوروی در بخش در نیروهای امنیتی و نظامی کشورهای اغمار خودش دخالت 100% می کرده. آقای بهبانی اگر چنانچه به فرض دوران چکسلواکی در میدان پراگ به این حضور امنیتی نظامی اون اعتراض کرده بود، و یا اگر به فرض مجارستان یک مقداری فرق می کرد با کشورهای دیگر تابع مثل رومانی و کشورهای دیگر، ولی حتی آلمان شرقی که این همه، البته آلمان به خاطر اینکه آلمان غربی رو متحدش رو چیز رقیبش رو بخواد زیر کنترل داشته باشه، آلمان شرقی وضعیت پیچیده‌ای داشت، چون ما میدونیم که پادگان‌های بزرگ روسیه شوروی در آلمان بود، بخش بزرگی از سلاح‌های شوروی در آلمان شرقی بود،
و آلمان شرقی یکی از پایه های در واقع شوروی دوم بود. آلمان شرقی به خاطر اینکه اونجا حتی بخشی از تشکیلات حساس ترین تشکیلات نظامی شوروی، سلاح‌های بسیار بسیار استراتژیکشون در آلمان شرقی بود. بعدم وقتی که اومدن این رو خونسا بکنند، در واقع از کار بندازن، بخشی از این کار را در آلمان شرقی کردن. ما تمام دهه 90 و نزدیک می شدیم به سال 90 یادمونه و این رو از نزدیک. من دیگه بعدم توی آلمان زندگی می کردم، من یه مدت به هر حال مدتی در اونجا بودم، دو سال خورده ای که از اون تاریخ ما اومدیم. همون چنان که عده‌ای از عراق و کشورهای ترکیه و غیر پاکستان و اینا اومدن، ما از اون طریق در واقع تونسته بودیم از ایران خارج بشیم. ولی در اون سالها، یعنی تا سال 86، اون چی که به هر حال در اونجا بود، اینها و یا تاریخش رو خوندیم، بعد از پیشش پسش، شوروی ارتشهای همه و سازمانهای امنیتی همه اقمار خودش رو، حتی مغولستان رو هم کاملا زیر کنترل خودش داشت. ماموران امنیتی و جاسوسی شوروی حتی تا هندوستان هم سعی میکردن نفوذ بکنن. در یمنی که سیاستهای چندگانه‌ای داشت نفوذ میکردن، در کشورهای آفریقا که در واقع هنوز نظامهایشون در حالت دوگانه‌ای بود نفوذ کرده بود. در همه جا اینها سعی میکردن که اگر تونستند نظامی، اگر نتوانستند امنیتی، به هر حال زیر نفوذ اینها بود. کشورهای شرق که 100% این گونه بود. این از این بابت. نمیدونم شما منظورتون اینه که اینه مقایسه بکنید با رابطه ایران با این کشورهای مثل یمن و عراق و سوریه؟ نه، مثل روابط روسیه شوروی با لهستان، با مجارستان، با چکسلواکی، رومانی، یا روابطش با سدلی خامنه ای پوتین، اینا یه شکله. آها، این رو من فکر کردم اگر پس فشرده رابطه روسیه با اقمار خودش شبیه رابطه ایران با اقمار خودش است و ضمناً رابطه روسیه با همین ایران هم تا حد زیادی، این بخش از پرسش مد نظر جناب عالی است، تا حد زیادی شبیه همون رابطه شوروی با به فرض اون دوران رومانی و کشورهای دیگر. منتها ایران یک وضعیتی داره که از لحاظ ساختار اقتصادی و سکتورهای اقتصادی کشوری هست که اصلا قابل مقایسه با اون کشورهای شرق در دهه 70 و 80 نبوده و عوامل پیچیده دیگری، چون ما سابقه تاریخی چند دهه کار با غرب رو داشتیم، اینجا پیچیده تره. اینا نتونسته بودن دولت بخشی از ساخت قدرت رو با اون حالتی که از آغاز به فرض کشورهای قمرهای شوروی رو، اصلا شوروی بزرگش کرده بود از آغاز، اون رابطه 100% شوروی بود و رقیب نداشت. در اینجا شوروی در روسیه سعی میکرد که از غرب هی بگیره و هی خودش رو، نفوذ خودش رو در هر دوره بیشتر بکنه. مثلا در جنگ ایران و سوریه، در واقع در جنگی که در داخل سوریه بود، اونجا روسیه تونست یه قدم های بزرگی در سیاست های داخلی ایران و در ارتش ایران، در قوای نظامی ایران پیش ببره. در تحریم که آمریکا درگیر شد با تحریم، باز روسیه قدم های بزرگی تونست در این ساختار پیچیده، چون ایران یک ساختار به هر حال بسیار بسیار پیشرفته تر داشته، نفوذ در ایران یک شیوه خاص خودش رو داشته و این شیوه خاصش رو به گونه ای در از بعضی جهات میشه نفوذ در بعضی از کشورهایی که مثلا به فرض با غرب در ارتباط بودن میشه مقایسه کرد. در اون دوران شوروی خیلی سعی میکرد که از طریق بخشی از قوای خودش در هندوستان نفوذ بکنه. حتی اینها در واقع سازمانهای اطلاعاتی اینها در عربستان سعی میکردن نفوذ بکنن. اینها در ایران که بودن، افغانستان رو که اونگونه توش کودتا کرده بودن، کلن در دهه های آخر، در دهه 80، 1970 تا 80، شوروی خیلی سیاست نفوذ داشت که اوج نفوذش همون طرح سوسولوف بود که افغانستان رو درش کودتا کرد. ولی این نفوذ رو در واقع از طریق کشورهای غیر متحد سعی میکرد در کشورهای غیر متحد تقویت بکنه، سیاست های جهانی خودش رو در زمین های اقتصادی، اجتماعی و سیاسی
غیر از متحدان خودش که با شرق 100% پیوسته بودند، از طریق کشورهای غیر متعدد میخواست در مصر، در هندوستان و اینا نفوذ بکنه. در ایران یک چیزی به مراتب بالاتر از اون دورانی هست که روسیه شوروی اون موقع از طریق غیر متحدها نفوذ رو پیش می برد. چرا؟ چون ما همواره زیر خطر این بودیم که روسیه چون همسایه شمالی ما هست، مسائل نزدیکی با ما داشت. در این دوره ما این خطر در ایران بیشتر خورد پایه های قدرت ایران رو. با توجه به این جنگی که بین ایران و غرب بود، روسیه بستر زیاد بسیار مناسبی پیدا کرد که نفوذ بکنه در ایران. از بده یه جوری دیگه اینو بپرسم، یعنی شما فکر میکنی این صحبتی که الان کرده که ماهواره جاسوسی به ایران میده که ایران ماهواره هوا کنه تا بتونه اطلاعات آمریکایی ها و غربی ها رو رصد بکنه، آیا واقعا روسیه همچی کاری رو در مقابل ایران میکنه تا اینقدر به ایران اعتماد داره؟ نه، اون رو با تکسیب کردند. من فکر میکنم که یک چنین اعتمادی به رژیم ایران تهران نداره. خب پس من همین رو پرسیدم، یعنی نوع رابطش با پرسیدم لهستان، چکسلواکی، اینا رو میپرسن دوره شوروی، اونا به هم اعتماد داشتن، به ایران که اعتمادی نداره پوتین که نمیتونه. نه ببینید جا بهواری، عرضم رو به شما بگم، در اون دوران هم شوروی در اون دوران، اتحاد جماهیر شوروی در اون دوران رابطه ای که با آلمان شرقی داشت به مراتب پیشرفته تر بود، با رابطه ای که یعنی تنگاتنگ تر بود تا رابطه ای که با به فرض با آلمانی و با رومانی و غیر ذلک داشت، به خاطر اینکه آلمان شرقی خیلی کلیدی بود براش. ببینید اینا این درجات گوناگون سیاستای بعضی از این کشورها حتی از لحاظ رفاه وضعیت به مراتب بالاتری داشتن. مثلا لهستان همواره به دلایل تاریخی، تضاد تاریخی که بین لهستان و با شوروی بود، لهستان واقعا فقیر بود. صنایع زغال سنگ لهستان در همون دوره لهستان با آلمان شرقی قابل مقایسه نبود، لهستان با مجارستان قابل مقایسه نبود. مثلا یک نمونه، ماشین هایی که مجارستان تولید میکرد، ماشین های ایکاروس، نه اون ماشین های لیاز و لاز و لیاز و اینا که آشغال هایی بودن که مثل بعضی از مثلا ماشین های اونها کامیون هایی داشتن، یا اتوبوس هایی رو مجارستان تولید میکرد که خود این خط تولید یک عالم امکانات برای شوروی صادر میکرد به شوروی و آلمان شرقی. مجارستان یک سطح بالایی داشت از نظر رفاه و موقعیت شهریتش، خیلی بالاتر بود از کشورهای ضعیفتر اقمارش. ایران طبیعیه که نفوذ در ایران با پیچیدگی‌های خودش همراهه. اونها همواره این فکر میکنن که بخشی پسران نیویورک یهو یک اون طرف حاکمیت ایران غلبه بکنه و این طرف رو بزنه. در شرایط کنونی طبیعیه که اینا یه عالم سعی کردن، 4 سال دنبال S-300 بودند. الان در گزارشات خودشون سپاه پاسداران روحانی میاد میگه به هر حال ما S-300 خریدیم. S-300 و ترکیه و اسرائیل و همه مدت ها پیش خریده بودند، به اینها قول داده بودند، به اینها نمیدادند. من فکر میکنم که باید این سطح رو بررسی کرد که به چه درجاتی روسیه کنونی به ایران با توجه به همه این پیشگیری ها اطمینان میکنه. و ضمناً این یک سیاست یک طرف است، این سیاست دو طرفه نیست. به این معنا یک طرف است که نفوذ از طرف اونهاست و تا جایی که اینا کوشش میکنن باید بکنند از ایران، یعنی هرچی بیشتر منابع مالی رو بکنن، افراد اینا رو تابع خودشون بکنن. رابطه متقابل نیست، یک رابطه است یک طرفه که اونها هر لحظه بتونن با ایجاد خرابکاری هایی و منافع خودشون رو در رابطه با اسرائیل یا در رابطه با کشورهای دیگر ارجح میدونن. و پوتین ایران رو در شرایط های حساس قطعا اگر فشار از یه حدی بیشتر بشه یا اگر داخل ایران انقلابی شروع بشه که ساختارهای اقتصادی اجتماعی سیاسی ایران الزاماً جلوی مردم ایران نمیتونه بیسته، چون پوتین اینجا سوریه نیست. چون دوستای بعضی از افراد میگن که آقا این پوتین بلند میشه
مثل سوریه رو که بمباران کرد، تهران رو بمباران میکنه و انقلابیون رو کوچیکی رو بمباران میکنه. این قصه ها رو هم یک عده میگن، میگن که سرکوب میکنه جنبش مردمی رو اینجا که مناطقی از به هر حال سنی نشین سوریه نیست که، یا کرد نشین، یا نمیدونم بخشی از شهرهایی که مخالفین سوریه گرفته بودن روسیه اومد بمباران کرد در اون زمان جنگ داخلی که داعش در اونجا بود، چی بود چی بود. اینها یک نوع مقایسه های سطحی نمیشه کرد رابطه روسیه با ایران رو با رابطه ایران و روسیه با سوریه در دوران جنگی که در اونجا بوده. هر یک از این مقولات رو باید جداگانه بررسی بکنیم. به نظر من دادن بعضی از سلاح‌های پیشرفته در شرایطی که ایران تغییراتی درش به وجود بیاد، این تکنیک به جز اسرار و جز داده ها و جز ثروت یا به هر حال چیز امکانات نظامی ایران تبدیل بشه، روسیه یک چنین چیزهایی رو با این حد رو به ایران نخواهد داد. من در هفته پیش عرض کردم حتی اگر روسیه تکنیک بمب اتمی رو هم تا اون آخرین مرحله هم به اینها بده که اینها با 63 درصدی و 90 درصدی بتونن بمب اتم هم تولید بکنن، باز هم روسیه میتونه تخریب بکنه در ایران، چون قدرت یک طرف است. آقای بهبهانی، قدرت یک طرف است و روسیه سعی میکنه که ایران رو بیشتر در دست خودش نگه داره و نفوذ خودش رو از طریق مهره های شناخته شده خودش. من فکر نکنم که تکنیک های پیشرفته S-300 و S-400 و اینها رو مثلا به این راحتی، حالا S-300 رو که داده، ولی ترکیه که S-400 رو گرفته، ایران به فرض بخواد یک چنین امکاناتی رو مثلا داشته باشه و اینا، این چنین چیزی برای ایران امکان پذیر نیست، چون روسیه روی کشور متلاطمی مثل ایران از یه حدی بیشتر حساب نمی کنه. آقای بهبهانی، همین، ممنون ازت. عرضم به حضور شما که بذارید با توجه به وقت باقی مونده از شما بپرسم که میبینم این تالارهای همبستگی در این رسانه هایی که پس از دیگری ایجاد میشه اسباب شرمندگی بود. شنیدم یه دوستی برام تعریف میکرد توی یکی از این کلاب هاسا فرج سرکوهی رو یارو صدا میکرد فرج بیاد بالا، و فرج سرکوهی میکروفونشو باز کرد گفت من سرکوهی هستم، روزنامه نگار معترض، فرج دوستانم منو فرج صدا میکنه. ولی اینجور تخطئه کردن، تحقیر کردن و اینا رو چجوری تعریف میکنی شما؟ یعنی این همه ناهمگونی، بی برنامگی، رقابت های بی خودی رو چجوری تعریف میکنی و تحلیل شما چیه از این شرایط؟ راهکار کدام است؟ چه باید کرد؟ مردم چیه واقعا؟ ببینید آقای بهبهانی، اتفاقا حرف بحث جالبی رو شما باز کردید. دنیا دنیای در یک وچی دنیای امیر تتروها و استاخانی است که حتی در فضای رسانه رپ خانان خب رپ خاندن خوبه، موسیقی برحال در هر دورانی، ولی اینکه کسانی که با فحاشی با نابود کردن فرهنگ مردم، اگر ادهی در داخل کشور اون رئیسی میاد مثلا به فرض به امیر تتلو چیز میده، در خارج هم شخصیتهایی به امیر تتروها به خاطر پوبلیکون بودن خودشون، به خاطر اینکه به هر حال پایه توده‌ای داشته باشن، دو تا آدم فحاشی که بین جوانان به هر قیمتی هر نابودی فرهنگ و چی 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 بیاد از اینا استفاده بکنن. اینها در واقع یعنی اغواگران، و این کلمه پوپولیست اینجا نمیخوره، دماگوگ ها و اغواگرانی که دروغگویان، تبهکاران، این شیوه ها رو استفاده میکنن. ولی تاسفوار خواهد بود به فرض اگر مثلا من تصور میکردم که خانوم مرکل که یک سیاستمدار واقعا مردم آلمان خانوم مرکل رو با یک سیاستمدار اخلاقمند میشناسن. ولی ببینید قبل از او شرودر، من خودم از نظر فکری در دورانی به ویلی برانت، هلموت شمیت، این سیاستمداران اینطوری به غایت احترام رو آثارشون رو خوندم. ولی ببینید وقتی که میرسه به شرودر
میره تعظیم میکنه به پوتین به خاطر مثلا چند صد هزار چند میلیون دلار. خب این سیاستمدار دیگه در چارچوب یک سیاستمدار اخلاق مند و یک شخصیت و اینا نیست. موضوع این نیست که در رفتارهای شخصی مثلا میگن به فرض آقای شغدر 4 بار 5 بار ازدواج کرده، ازدواج آخرش با یک خانومی از آسیای جنوب شرقی فلان میسن، بحثایی که در روزنامه ها اینجا است. موضوع این نیست. موضوع اینه که این فرد بیاد با کسانی که ضد فرهنگ یک کشور هستند بخواد بیاد کسانی که فحاشی مسائل گوناگون اخلاقی همه جور فساد و اینها رو، مثل اینی که فوتبالیستی که به فرض مثلا خودش به مواد مخدر آلوده باشه و جوانانی که فوتبال میکنن رو هم به دوپینگ و مواد مخدر بعد از اینکه خسته شدن آلوده بکنه، خب اون تیم رو نابود میکنه. اینجور سیاست میدارن و این نوع پوبلیکوم رو به اصطلاح مردم رو جذب کردن، اینا فساده. هیچ سیاستمداری نمیتونه این رو به درجاتی دارن در دنیای امروز میخوان پیش ببرن. ولی به هر حال سیاستمدارانی که با بگونهی به فرهنگهای خودشون آشناند، به جامعه انسانی احترام میذارن، به نسلهای آیندگان احترام میذارن، وارد این میدانها نمیشن. در همین اروپا ما اینجور سیاستمداران کم نداریم خوشبختانه در اروپا. و به همین ترتیب من میتونم الان وارد این بشم که اصلا چه شخصیتایی در همین اپوزیسیون این کارو میکنن، کردن این کارو. حالا بخشی از این چیزا این تکنیک جدید کلاب هاوس که همین نوع رابطه رو فرهنگ رو میارن اونجا. من دیدم مثلا کسانی اومده بودن به فرض از منتقدان آقای رضا پهلوی بهش انتقاد میکنن که آقا تو چرا به فرض اون خواننده رو، آقای شاهین نجفی رو. آقای شاهین نجفی خب یک خواننده ای هست در نوع خودش کارهایی کرده در از لحاظ همینجا در شهر کلن. خب ایشون بیشتر از همین کلن زندگی میکنه ایشون. خب کسی میاد مثلا به آقای رضا پهلوی یا تیم ایشون میگه که تو چرا یک خواننده رو در این سطح رو آوردی جز به فرض رهبران یا رهبران میدانی گذاشتی، با این مصاحبه میکنی، میخوای چه استفاده از این خواننده بکنی؟ از همینجا شروع بکنی. یا یکی دیگه میاد میگه آقای رضا پهلوی از تتلو، امیر تتلو استفاده کرده برای مثل اون جریانی که رئیسی کرده. حالا اینا چقدر درست و غلطه کار نداریم. ببینید در دنیای امروز من میخوام این نکته رو بگم، سیاستمدارانی که آقای بهوانی میخوان فرهنگ و سیاست و اجتماع یک کشور رو عوض کنند، اینا میتونن از طریق این طرق خودشون رو یک مقداری در بعضی از نسل‌ها به یک قشرهایی جا بندازن. ولی اینها آسیب میزنه به فرهنگ اون جامعه. اینها باید اینا بدونن که این استفاده از میوه ممنوع است. چرا شما در آمریکا با بعضی از کارهای ترامپ مخالف بودید؟ برای اینکه او یک ابزارهایی رو، شما خودتون بارها اینو گفتید، ابزارهایی رو در یک دوران استفاده میکرد که خب مثلا خب خیلی ها از خواننده های معروف یا چی یا چی، بعضی ها منتقدان او بهش میگفتن آه تو این ابزار رو مجاز نیست استفاده بکنی. به ویژه برای اپوزیسیونی که در قدرت نیست بخواد قبل از روی کار آمدن بخواد از ابزارهای نامشروع، غیر مجاز، ابزارهای غیر متعارف، ابزارهای پایین، بیارزش، مبتذل استفاده بکنه، وای به حال اون جامعه بشری، جامعه‌ای که میخوان به یک تغییرات بزرگ برسن. چون این نسل اول در واقع که سیاستمدارانی که میخوان یک کشوری رو بسازن از یک نظم کهنه و فاسد کشور رو جدا بکنن، باید اینا نهایت کوشش رو بکنن که با اخلاق مندی و با سیاست درست و سالم جامعه انسانی رو به حرکت بیارن. آقای بهوانی در این رابطه من با بعضی از این چیزها که در فضای مجازی هستن مورد انتقاد من هست، ابدا فکر میکنم که این کمک نمیکنه به فرهنگ جامعه ما. اتفاقا این کار علارغم این که پرداختش خیلی بد بود، این تالاری که درست کردن و شاهزاده حضور داشت، علارغم این که من همون موقع زنگ زدم به دوست خوبم دکتر نقلکار اعتراض کردم و گفتم کار غلطی کردی، چرا این کارو میکنی؟ چرا نمیتونید از یه ابزاری که همه دارن استفاده میکنن شما
بتونید به طور دقیق استفاده کنید. من از شما میپرسم، شما تو این جلسات زیادی شرکت کردید، خودتون برگزار کننده جلسات بودید، آیا توی جلسه ای که از یه عده صاحب نظر دعوت میکنن سر یه موضوع معین سخن بگن و یه دم شرکت کننده در اون جلسه شرکت میکنه، آیا همه اینا میرن پشت تریبون وامیستن اونجا و یکی حرف میزنه بعد اون یکی حرف میزنه، یا یکی یکی رو صدا میکنن و میگن حالا شما بیا، حالا فلانی بیاد؟ اینکه همه رو میارید توی تصویر و معلوم نیست آخرش اون که داره حرف میزنه کیه، چرا از این صنعت تصویر اینقدر بد استفاده میکنید؟ چرا وقتی که مآس برنده تو دستمونه، کارت برنده تو دستمونه، چرا به آسانی این رو میبازیم؟ چرا؟ ببینید آقای مهربانی، یه سوال، من این سوال رو همزمان که میخوام یه نکته بسیار مهمی رو در رابطه با ضرورت امروز، اینکه چه چیزی باید پیش میرفت و اون چیزی که پیش نمیره، فقط در اون اتاق نیست، در همون اتاقی که این به هر حال این نیرو در اونجا نشستن با هم صحبت کردند، که من در یک مراحلی منتقد این چیز هستم، ضمن این که خب کارهایی در ضرورت و در دستور قرار گرفت، شخصیت هایی در اونجا اومدن که مبارزان کشورم از داخل و از خارج، اما ببینید در همونجا بسیاری از بحثا اونجا صورت نگرفت، در خیلی از اتاقای دیگر همین کلاب هاوس، من خیلی از این جلسات ویدیویی و کلاب هاوس و اینا رو گوش میکنم، این که آقا این جنبش رفراندوم به عنوان شما الان از لحاظ شکلی، از لحاظ فرمی، از لحاظ نحوه حضور، از لحاظ نظم درونیش میفرمایید، من از لحاظ مضمونی میگم به اونم میپردازم. ببینید یک جنبش ملی تحریم پیش رفته، خب همبستگی در این یک عامل شکلی است، فرمی است، ساختار به معنای تجمست، همه میگن همبستگی ملی، خیلی خوب، یه بار شما همبستگی ملی میگی بعدا میری دنبال فدرالیزم، یه بار میگی همبستگی ملی فقط میخوای همه را پادشاهی خواه بکنی، یه بار میگی همبستگی ملی میخوای همه را جمهوری خواه بکنی، خب برای هر یک از اینا میتونی بگی همبستگی ملی، ولی یه بار شما میایی میگی آقا همبستگی ملی به خاطر چی؟ به خاطر حاکمیت ملت ایران، به خاطر نجات ایران، به خاطر سرنگونی رژیم جمهوری اسلامی ایران، اینها مضمون ماست، به خاطر استقلال ایران، آزادی برای مردم ایران، استقلال از چین و از روسیه و از آمریکا، به خاطر جلوگیری از تهاجم بیگانه، حمله نظامی بیگانه، چه روسیه، چه آمریکا، چه اسرائیل. اگه ایران قوی می داشتیم، اسرائیل یا آمریکا چیکار است که بخواد بیاد به میهن ما تجاوز نظامی بکنه؟ چرا باید ملت ما به اینجا برسن که از درد این جنایتکاران حتی فکر بکنن که کاش که یکی می اومد می زد؟ این نهایت سقوط ماست که این سقوط رو این رژیم برای ما آورد. ما همبستگی ملی میخواییم چی بکنیم؟ همین جلسه نشستن میگن همبستگی ملی، برای چه منظوری همبستگی ملی؟ خب نه به جمهوری اسلامی، بعد از نه چی؟ یکی میگه فدرالیسم، یکی میگه فلان، ما اینجا نشنیدیم. ما یک جنبش ملی تحریم داریم که پیشرفت مردم ایران رو نشان میده که ایرانیان به چه رسیدن بعد از 42 سال. حالا این تحریم که یک رژیم رو بخواد برداره، باید یک رفراندومی، یک انتخابات آزادی به وجود بیاد که به یک حاکمیت ملت یا به یک مجلس مؤسسان برسه، به اون رفراندوم برای اون باشه. یعنی این جنبش یک مرحله سلبی این جنبش به یک مرحله ایجابی این جنبش، اون چه که جایگزین این رژیم تبهکار می شود که وقتی که سرنگون شد، برای یک جایگزین رفراندوم صورت بگیره، مجلس مؤسسانی بیاد قانونی بیاره که این قانون یک کمی فراتر از اون قانون مشروطیت ما باشه. ما مشروطیت میخواییم، چون مشروطیت ما رو خمینی دزدید، شیخ فضل الله نوری مشروعه را آورد، ارتجاع اسلامی را آورد، ما مشروطیت ما رو اینا نابود کردن، ما جمهوریت رو اینها به ما چیز
جهلی فروختن. این جمهوری جمهوری نبود، یک رژیم جنایتکار ایران ویرانگر بود. ما قانونمون رو میخواییم، قانونی که حقوق بشر باشه، نه این قانون ارتجاع اسلامی که الله همه کار است. بنابراین ما همبستگی رو برای این میخواییم. اینا رو نمیگند، بیشتر در فکر اینن که یکی از ایران بیاد، یکی از اونجا بیاد. آقا شکل رو ول کن، شما دنبال مضمون و معنا برو. یکی فرض بگیر 1000 نفر بیشتر داره، حرفش چیه امروز؟ چی میخواد؟ چه خواسته ای رو میاره برای شما؟ خب کردا میان میگن، عده ای از این کردای تجزیه طلب، بنده خودم یه گیلکم، ده ها رفیق کرد دارم، عده ای از کردای تجزیه طلب میان میگن آقا 4 تا استان ایران باید بره، یا باید حق تعیین سرنوشت داشته باشه. خب میخوای چه سرنوشتی؟ میخوای فرمول و معادله سورس رو بیاری اینجا چیکار کنی؟ آقای شهریار آقایی میخواد به ایران من، به گیلان من چی بده؟ میرزا کوچیکان جواب اینها رو داد. ایران، یک ذره از خاک ایران به فرمول سورس حرکت نخواهد کرد. آقای بهبهانی، ایران رو تحت عنوان آزادی خواهی و نمیدونم کشور استانهای ایران حق دارن تا حد جدایی برون، فلان برون، بسار برون، این حرفا اراجیفه. ایران ما دیگه جایی نداره این کشور. این که نمیدونم فلان میشه بسار میشه، این هم قصه است. ایرانیان میخوان به آزادی برسند، به حاکمیت ملت برسند، میخوان این انتخابات آزاد برای مجلس مؤسسان بیارن. این رو باید بیارن. حالا شما توی کلاپاس میری، بعضی هم میرن تو کلاپاس تا نوبتشون میرسه 2 دقیقه بهشون وقت میدن، مثل اون خلط مبحثی که ایرج جمشیدی با آقای شعله سعدی کرد. آقای شعله سعدی، اگر صحبت منو میشنوی، جناب آقای دکتر قاسم شعله سعدی، شما در مصاحبه با ایرج جمشیدی باختی. رفتی اونجا شرکت بکنی، حرفت رو بزنی، دوست گرامی و هموطن عزیز، شما باختی. ایرج جمشیدی شما رو برد به جایی که تمام حرفای خودش رو تو ذهن مخاطب خودش کرد، به شما اجازه صحبتم نداد. شما باختی تو اون صحبت. بنابراین حضور مطرح نیست، موضوع اینه که ما به چه ترتیبی حضور پیدا می کنیم. آیا به ما اجازه میدند که ما حرفمون رو بزنیم؟ آیا کلاب هاست واقعا این حد از فناوری کمک بوده این دوره، یا اینکه در دست اون کسانی بوده که این کلاب هاست رو تبدیل کردن به پایگاهی برای خودشون که بگن به فرض ما در زمان انتخابات یک نوع آزادی هایی هم بوده؟ بسیاری از این اتاقهای کلاب هاست تحت نفوذ اصلاح طلبان بوده، اصولگرایان بوده، هسته سخت قدرت بوده. همین کسان فاسدی که تبهکاری که از خارج ادعی هستند تو این اتاقهای کلاب هاست، من نمیگم مطلقا اینطور بوده، بسیاری از اینها رفتن در اونجا تبلیغ کردن. آقای بهبهانی، ما دنبال یک ما اخلاقمندی میگردیم. من خوشحالم که به هر حال سایت وزین میهن افراد گوناگون رو میاره، شرایطی فراهم میکنه. امیدوارم که اگر دیگرانی ادعایی دارن این مدل رو دنبال بکنن، نه اینکه بنده اینجا نشستم و دارم حرف میزنم، از این بلندگو دارم استفاده میکنم، بخوام بیام اینجا چاپلوسی بکنم. نه، اینجا کسانی هستن، به هر حال افرادی هستن، کارشناسانی هستن، کنشگرانی هستن، افرادی که 4 هفته یک بار میهمان میان، شخصیت های اینجا میان، گاهن پروکنترام هستند، نظراتی دارن که گاهی قد به سمع، به مزاق در واقع شنوندگان خوشم نمیاد. یکی میگه این چرا این حرف زد، ولی خب به هر حال اینجا یک محل تضارب آراست، نظرهای گوناگون اینجا صحبت میشه. بنده هم ممکنه که از نظرات بعضی از بفرض کسانی که در اینجا شرکت میکنن 100% هم نظر نباشم. آقای دکتر دانش ممکنه حرفایی بگه که مورد قبول من نیست، ولی دکتر دانش با تجربه خودش اینجا میشینه، از یک دیدگاه دیگه انسان شریفی از شرافتمندی هست، از یک دیدگاه دیگه صحبت میکنه، الزاما نباید مورد قبول من باشه، ولی فرصت پیدا میکنن که این تجمیع آرا یا نقد آرا به یکدیگر صورت بگیره. ما باید مدل هایی رو بریم. آقای بهبهانی، من این پرسش جناب عالی بیشتر روی یک اصولی در رسانه، در واقع یه تعریفی داره رسانه، در واقع روشنگری میکنه رسانه، افکار جدید رو میاره رسانه، هستی جدید انسان مدرن هست.
بدون رسانه های خوب با کیفیت هستی انسان مدرن شکل نمیگیره قربان، و این یک اصولی داره. ممنونم از شما، سپاسگزارم ازت. یه نکتم فقط کوتاه بگم و اونه که من اصلا نگران نیستم که این دوستان شما دیگری مثلا در رسانه دیگه برین حرف بزنید. چرا؟ برای اینکه شما یه دفعه، ما یه دفعه، دو ماه یه بار توی جلسه توی رسانه شرکت میکنید، ولی اینجا خانه شماست. یعنی اگر یه کسی شما رو فرض کن در یه رسانه دیگری ببینه و بپرسه که آقا یه آقای مدود به نام سلیم، میگم آره آره این روزای سه‌شنبه توی تلویزیون میهنه. بس یعنی اینجا خانه شماست، شما ممکنه همه جا بری مهمانی. من اصلا نگران اون بحث نیستم، من نگران اینم که هدف رو گم میکنن. یعنی با این همه پالسای غلط دادن اصلا گمراهی ایجاد میکنیم، سردرگمی ایجاد میکنیم، چنان که میبینی سردرگمه، نمیدانن. الان شما نگاه کنی، گفتم شما تلویزیون ایران رو نگاه کن، همون اندازه ای که در شبکه های اجتماعی مردم میگن رأی نمیدین، دو برابر اونو تلویزیون میاره میره و مردم ها میپرسن میگن نه با رأی بدیم، ما چرا رأی ندیم، آمریکا میاد، نمیدونم فلان میاد، سردار قاسم سلیمانی میبافن دیگه برات. اینه که من همه حرفم اینه که الان دیدم مثلا شهرام اومده رفته بود آقای واحدیان آورده بود باهاش حرف میزد. واحدیان یه آدمی تو ایران نظراتی داره، یا من موافقشم یا مخالفشم و هرچی هستم، ولی شهرام اون یه خط درمیون میگفتش که آره ببین من نمیگم، این آقا میگه اینا نمیدونم شهریار آیین میخواد از شما پول بگیره، پولای شما رو ببره به دوست. خب اینا گمراهی ایجاد میکنه، اینا پراکندگی جا. این نیست که شما میگی آقا من با نظر آقای آیین مخالفم، تو میخوای چیکار کنی، پرسش میکنی. اما سمپاشی کردن با پرسش کردن دو تا موضوع کاملا متفاوت و مجزایی هستن. و اینکه ببینی که اونا دنبال چی هستن واقعا. یه آدمی مثل شهرام همایون در تئیس همین تا یه ما پیش میگفت اینجا محل کار ما پمپ بنزینه، گاز زده، فلان زده، مردم پول بدین ما اینجا بریم، سه ماه هم بیشتر بهمون وقت نده. از اون ماجرا 6 ماه گذشته، هنوز اتفاقی نیفتاد. من همه حرفم سر اینه، گمراهی ایجاد نکنید. من اجازه بدید که یک نکته ای رو خدمتتون بگم آقای ابراهیمی عزیز. ببین شما به درستی گفتید، فکر میکنم که یکی از پایگاه ها و یا به دقت شما گفتید خانه یک عده از کسانی که واقعا سال هاست با شما هستند، حالا کم و بیش بنده 3 سالی که با شما هستم، خانه شون همینجاست میهنه. قبل از اون هم شما گاهگاهی دورانی که من توی به فرض یکی دو بار میهمان جلسات سکولار دموکراسی بودم، چند سال پیش 6 سال 7 سال پیش شما حضور داشتید در اونجا، چون من فکر میکنم اولین بار یکی دو بار مصاحبه داشتیم. ولی بعدا اینجا واقعیت اینه که من توی سایت ها اگه می نوشتم هیچ جا به این میزان که خو گرفتم به این تلویزیون، اینجا خونه منه. اجازه بدید من هم اینو از لحاظ احساس خودم بگم و فکر میکنم که امیدوارم که میهن بماند، میهن شما خودت شخصا سالم بمانی، این دور رو که خدا را شکر گذراندی و سالم ماندی، که موجب خوشحالی من امروز هم به جناب علی گفتم، وقتی که میبینم من خودم که وقتی که به کرونا، وقتی که دیدم کسانی که بسیار از من جوانتر، همین الان یکی هست در کما رفته در آلمان، اصلا باور نمیشد کرد، از کسانی از نزدیکان بود و اینا. خب آدم وقتی میبینه یک چنین چیزی رو، بحران در واقع بیماری رو ماها در این شرایط سه نسال به هر حال پشت سر گذاشتیم، من خودم آلوده شدم، بیمارستان بودم یک بار، وقتی میبینم دوستان من واقعا الان دیگه این
vaksine şodan ve in khatar ro poşta sar guzarandan ve ya seycan behvami in mobiyet ro dara be maratım hoşal mişem ve in mihen ki be himmet şoma icat şode khane besyar yaz muvarizan ist ki afrad ist ki karşınasan yaz ki men fek mi konum gadre inca ro midunan ay behvami yek nokta hem şoma midunid ma siyasi yastim agar inca khune emast در اینجا هستیم ما رو دعوت میکنن یکی اون یکی یکی این یکی خب من جاهای گوناگون واقعا تو این 3 سال که من هر هفته اینجا بودم در خدمتتون اگر یک هفته واقعا وقتی که از بیمارستان اومدم اولین چیزی که شما یادتونه این بود که با همون بیماری دوست داشتم بیام بشینم اینجا در کنار شما حرف بزنم یعنی اینقدر برای من این خانه من اهمیت داره اینها چیزی نیست که آدم بگه و فردا فراموش کنه بنابراین اینجا یک موقعیت خوبی داره افراد گوناگونی در اینجا هستن اما افراد سیاسی این خودتون رو اشاره کردید جاهایی دعوت میکنن که خودتون به درستی گفتید باید برن حرف بزنن مسئله در اونجا دیگه کشور ماست ایرانه ولی آدم هر جا میره به قول اون قدیما میگفت که ما سر سفره باوموانمون بزرگ شدیم اینجا خانه ماست من فکر کنم خیلی ها میهن رو خونه خودشون میدونن و برای اینکه خب اینجا یک فضای سالمی داره که میشه توش نفس کشید میشه توش نظرات رو گفت امیدوارم که بمانید شما من تا قبل از اینکه یادم بره ما در بسیاری از شهرها در لندن در فرانسه در دنهاگ در بلژیک در جاهای گوناگون در اروپا جلوی سفارتخانه ها جمع میشیم در همین جا هم نزدیکترین جایی که خود من شرکت دارم میدونم در فرانکفورت دوستان گوناگون در همین جا در اینجا به ابتکار دوستانی و به ویژه آقای مهندس ارژنگ برهان ما در روز جمعه از ساعت 10 صبح جلوی این خانه سابق جاسوسی سفارت جمهوری اسلامی قبلی که در بن بوده جمع میشیم و من فرصت رو غنیمت میشمارم از همه عزیزانی که صدای منو میشنون تقاضا دارم که در اون روز در اونجا بیان و صدای اعتراض خودشون رو به جهانیان به همین به هر حال مردم آلمان به ویژه برسانم جناب آقای بهوان بله ممنونم از شما سپاس از همه مهرت و مثل همیشه برای خودت عزیزانت خانواده محترم و گرامت رو همسر دانشمندت آرزوی بهترین دارم ممنون از شما آقای سلیم سپاسگزارم سپاس از شما خسته نباشید بها شنیدین فرمایشات آقای سلیمی رو امیدوارم صحبت ها کمکی به ما کرده باشد اگر این برنامه چون سایر برنامه مورد توجه شما هست مهر کنید و سایت میهن رو به دوستانت معرفی کن تا بتونن از بخش های مختلف سایت بهره ببرن از اینکه دنبال کردی از شما نازنینان هم سپاس گذارم در انتظار حمایت مالی شما نازنینان هستم متشکرم ممنون از شما تا فرصتی دیگر همراه ما باشید